درود و 200 بدرود خدمت شما خانم ها و آقایون دوست داشتنی. خوش اومدید به یک ویدیوی دیگه از کانال یاشار گیمز و قسمت آخر پایان حقیقی بازی درگنز داگما 2. بازی که در قسمت قبلی بخش اول پایان حقیقیش که احتمالاً به چشم خیلی ها پنهان مونده بود رو کامل کردیم. متوجه شدیم که عرض کنم خدمتتون که دنیا داره به پایان میرسه. ما اون چرخه بین اژدها و اریزن رو از بین بردیم و در پیامد این از بین بردن این چرخه این بود که چهره واقعی دنیا رو دیدیم و متوجه شدیم که همه جا به هم ریخته است. دنیا داره از هم میپاشه، تمام آب دریا خوش شده، اژدهای اصلی افتاد تو آب دریا و اون موجود بزرگ برین اونو خورد. براین بود فکر کنم اسمش. آره اونو خورد و ما رسیدیم به یک مرکزیتی در نقشه و به ما گفتن که آقا اگر میخوای که مردم سالم بمونن برو و اینا رو دونه دونه نجات بده، بیارشون، راضیشون کن، بیار. که ما در این پروسه قبلش خب طبیعتا اول اژدها رو شکست داده بودیم، بعد در پایان اصلی خانواده یا بهتر بگیم مردم‌های الف ها رو سیکرد آربور رو اوکی کردیم، آوردیم و الان مونده که فکر کنم 3 مرحله دیگه که اینا رو هم راضی کنیم. بنابراین اجازه بدید بریم سراغ ادامه داستان. زیادتر از این صحبت نکنیم که این قسمت خیلی سرمون شلوغ هستش. پس بنابراین اجازه بدید اول بازی رو سیو کنم که همونطورم که میبینید کلا بازی چیزش هم عوض شده. اون حالا اینتروی بازی هم عوض شده. خب 3 2 1 load from last save. خب بعد پان اصلی رو پیدا کنیم. یکی از مامورات اصلیمونه 21 دقیقه از خوب. و بعد عرض کنم خدمت شما که بریم باقی شهرها رو اوکی کنیم. و اجازه بدید کجا بودیم؟ آها در شهر ورمانت بودیم اگر اشتباه نکنم. فکر می‌کنم تو این قسمت دیگه بازی تموم بشه بچه‌ها و به هدف اصلیمون خواهیم رسید. بنابراین اجازه بدید که بریم و یه صحبت داشته باشیم که البته اگه اشتباه نکنم بیرون ورمانت اینجا یه محل دیگه‌ای که باید بریم و بهش سر بزنیم. حالا اینکه چه جوری میتونیم به اونجا برسیم رو نمیدونم. به نظر از این مسیرها میشه رفت و بهش رسید. یه سر تا قلعه بریم ببینیم چه خبره. من حس میکنم که الان صحبت خاصی نتونیم بکنیم چون سری قبلی هم نتونستیم صحبت کنیم، ولی بریم با 7 یه صحبتی بکنیم ببینیم 7 چی میگه. آیا راضی میشه که آقا ما یه حرکتی بزنیم بتونیم کمک کنیم به بقیه. فکر میکنم که اول از همه یعنی قبل از همه اینا هیچ وقت از در اصلی مستقیم نرفتیم. تو اجازه بده در اصلی مستقیم ببینیم چی میشه. اوه میاد اینجا. خیلی خوب بریم اتاق 7 رو پیدا کنیم و یه صحبتی باش داشته باشیم بگیم آقا اوضاع خیت ها، اوضاع خیلی خیته، اوضاع خیلی خیته. و آره اجدای اصلی که بچه خیلی راحت مرد. حقیقتا یه ذره از اون زدال خودم حالا احتمالاً لول هم زیادی بالا بود، ولی کن این باس فایت قبلی آخر قسمت قبلی خیلی خوب بود، خیلی حال داد آجی. اینجا که چیز آلارده درش هم بسته است فکر کنم. این جلوی سمت راستی است اینه فکر کنم. نه گست چمبرز نه اینجا هم نیست. اوه یه دونه چست بازش هم نکردیم. بازش کن کورتلی. اوه چه در میخوره اینا دیگه آخر بازی. اینجا کجاست؟ کسل آفیسرز. نه خب میتونیم یه نقشه بریم و اینجا بهمون مشخص میکنه که آره این مستقیم برو و برو چپ و برو راست میشه اتاق 7. خب 7 اینجایی؟ به داداشمون شار شده. برو کلا بابا. اوه دوست من خیلی خوشحالم که ببینم سالم و سلامتی در این شرایط بسیار سخت و بحرانی. میگه میشه اگه موضوع مهمی است اول به کاپیتان برانت اعلامش کنی، چون من دیگه رسما به کاپیتان برانت همه این بخش‌های مشاوری رو سپردم. خیلی خوب آقا چه نقاشی جذابیه. انگار مامانش و خودش. خب خوبه حداقل فهمیدیم که باید با کاپیتان برانت صحبت کنیم. بریم پس طبیعتا با کاپیتان برانت صحبت کنیم. فکر کنم از مستقیم بشه رفت از آره از اینجا میشه رفت بیرون. طبیعتا میریم بیرون. خیلی دوستان از این حرکت رو میزنم بچه مثلا پارکورش میکنم واقعا بهم حال میده. این که جلوی شبیه کاپیتان برانته؟ نه اون نبود. بنابراین بریم سمت فکر
فکر کنم تاورنه دیگه، معمولا تو تاورنه. با تاورن بریم صحبت کنیم باش، ببینیم اوضاعش از چه قراره، بعد بریم اون انمی بزرگرم بزنیم بر زمین که چقدر باس فایت ها حال داد. یعنی هر چی باس فایت دراگون خیلی نچسبید زود تموم شد، بعد این باس فایت های دیگه بهم واقعا حال داد و چسبیده. خب یه خوابی هم بدک نیست بزنیم، فکر نمی‌کنم که مشکلی بخوریم. یه استراتی کرده باشیم. تایم روز رو اگه در نظر بگیرم الان حدوداً عصره. خب آره دیگه ظهر چه عصر. آره زیاد اونقدر تایم از دست نخواهم داد. خب بریم اینور. مهم نیست، بیا بریم. اول بریم تاورن یا اول بریم بخوابیم؟ اول بریم تاورن. اول بریم تاورن و یو علی نرسید. خب یه برنجه بالا در واکو. اوه سلام علیکم. الو حضرت، چقدر خوشحالم که میبینم تو حالت خوبه. این چند ماه اخیر کجا بودید؟ اومد سمتون. میگه آخر دنیا؟ واقعا همه چیز انقدر جدیه؟ I am aware of the dragon attack on Melv. We received word that naught but a smoking ruin remains. من شنیدم که در اژدها به ملف حمله کرده. ما صحبتشو فهمیدیم. It was a tragedy, and I would not see it repeated. However, without a clear path, we in the guard shall be hard pressed to forestall the impending crisis. یه تراژدی خیلی بزرگی بود ولی که نگران نباشید این داستان ما هستیم. میخواید که من شهر خالی کنم؟ I see. Mayhap 'twould be for the best. شاید اینطور بهتر از همه چیز باشه. این بهترین تصمیم باشه. Since the fall of Melv, the citizens of Vernworth have lived in fear that their homes are next to be assailed. خیلی خوب. If there is safe harbor to be found elsewhere, I believe we have naught to lose by seeking sanctuary. But I doubt I could convince the people of this city to abandon their homes. میگه که اگر مردم رو میخواد ببری باید مردم ما همه ساحل نشین بودن، باید یک ساحلی داشته باشه اونجا که بیان، وگرنه مردم نمیان، عادت دارن. After the false sovereign vanished and the world was altered, his grace has been the one keeping order here in Vermont. جم میگه که بعد از اینکه ساورن یا همون اعلیحضرت از بین رفت و کلا غیب شد، اوضاع کم به هم ریخته. الان اگه کسی به حرفش بکنه فقط همون داداشمون اعتماد سیبن هندست. خیلی خوب آقا اینم از این. بریم سراغ سون و صحبتی باش بکنیم. فقط قبل از اینکه باش صحبت کنیم نظرتون چیه که بریم باس فایتر رو بزنیم؟ چیه؟ والت است. ما به اون پیرمردم سری نزنیم، بریم پیرمرده یه سری بزنیم، بریم اون حرفی داره. معمولا آدم دانایی بود و حرف برای گفتن زیاد داشت. بدک نباشه شاید یه سری بهش زده باشیم. و تو قسمت قبلی هم یادم گفتم بریم یه سری بهش بزنیم، بریم اوضاعش از چه قراره، ولی خب موفق نشدیم. اشکالی نداره. اینو فکر کنم باید بریم چپ که بهش برسیم. نه فکر کنم باید میفتیم راست. حالا معلوم میشه. نه درست اومدیم فکر کنم. درست اومدیم. خب یه سر سسوتی بهش بزنیم این موضوعش از چه قراره. این نمی‌دونم چه اتفاقی بیفته. ولی میگه دلم برای کتابایی که نخوندم حتما تنگ میشه. خیلی همین مرسی. من بخواستم مطمئن شم که خبری نیست. حداقل فهمیدیم که چی شد، کیل زدیم. احتمالاً دارن خوفاش میزنن. اشکالی نداره. آقا بریم این باس فایتر رو بزنیم. خیلی دوست دارم، دستم گرم شده دوباره باز. و خیلی اون کرمه بخیم خیلی چسبید. این یکی ببینیم چقدر میچسبه. یه چیز هم میتونیم در زمین بریم. یه خواب هم میتونیم بکنیم، ولی شاید بهتر باشه اول باس فایتر رو بریم و بعد این قرمزیه چیه؟ آها خیلی خوب، دود و اینجور داستان است. این داداشون هم که هیچی، این داداشون هم هیچی. اینا کوستشون کامل شده است. از اینجا میشه رفت پایین؟ بله که میشه رفت پایین. قدرتی تیر و کمان هم بوده. میمیر بابا. اول میجا. میمیر بابا. یکی دیگه. حالا این. میمیر بابا. اول فصل. ولی این مرد یا یکی جدیده؟
خیلی خوب اینم مرد به نظرم. تو هم بمیر. این صدای زیاد مال چی بود و مال کی بود؟ هرچی بیشتر صبر کنی هم بیشتر اینجا. اوه مرسی مرسی. خیلی خیلی خب بذار فکر میکنم درست داریم میریم. آره همینو بعد همین مسیر مستقیم بریم تا برسیم به چیز. اینجا همه دریا بوده که بچه خوش شده. میبینی چه جذابه. این نورم که دنبالمون میاد چیزه. لات نشه برام. حالا اینو بزنم لات نشه برام. چی میریم بابا؟ بیشیم بریم بابا. اوه کی زد جانو؟ دمش کم حلالش. یا اول پس وقتی ضربه میخوری ولی دیگه میخوری اصلا هیچ راه دفاعی نداری. حداقل من هنوز بلد نیستم. مثلث داره این ولی نمیفهم چیکار میکنه. چیکار میکنه با مثلث؟ نمیدونم چیکار میکنه. احتمالاً یکی از قدرتیه که هنوز سراغش هم نرفتم. بذار اول میجر بزنم ولی میجر دهن آدم سریع کنه. میبینیم بابا. اوه یا اول پس دیگه از این اومد. مرسی مرد. بیمیر بابا. بیمیر بابا. چقدر زیادم پدر سوخته بابا. خیلی زیادم هجی. کجا رفته؟ این کیا جی؟ این انمی بزرگ باس داده. پشمان میگم آجین خیلی زیادی برای چیز قویه. بزنی بزنم اول تمرکزون بریم اون. مرسی. این فکر کنم یکی یکی داره انمی میاره بالا نه؟ فکر کنم یکی یکی داره انمی میاره. این داره اذیت بکن میشه. مرد بزرد نخواه نمیدونم. بذار یکم زاویه هم عوض کنم. میش یا بخص فرار. زیادم فرار نکن دور نشیم. یه دل کن بزن. مرسی. آجی خوب شد آماده اومدم و خیلی روزه خوبه. یکی دیگه پشت به پشت. یکی دیگه پشت به پشت. ببین سرعت داد خوبه. این که چیکار میکنی؟ بزنش دیگه بابا. یوریتیک ماجیکس. اوه چه جالب. اون رو اینا بزنی میکشه. چه جالب. دقیقا مثل همیشه است در همه بزنی. بس بیا پایین بچه. یکی دو تا دیگه بخور آجی تمام میاد. دو تا دیگه بخوره تمام میاد. آخ چرا لیس خوردی آجی؟ حیف شد. اتکم کامل شده بود. یکی دیگه تمومش میکنم. این که زنده بمون. زنده بمون تمومه. یادی تمومش کن. تمومش کن. بیمیر. خیلی خوب زدش. خیلی عالی. آفرین دفاع کن. خب بازم هستن یا نه؟ آه حلاله. چی داد؟ بزنیم چی داد؟ این چیه؟ اسکرابارینو که نمیخوام بابا. او فریستان مرسی. بلک کریستال عالیه. کی بودیم؟ موسه؟ مرسی. اوه قاطی کرد. قدرتی زدش. بریم ببینیم انمی گنده کجاست آجی. بریم دنبال انمی گنده. این کی آجی؟ برچی بنفشه. اوه آندت فقط آتیش نداری برش کار کنی. یکی برو. آه تو اصلا آتیشیه برو. یخم داره خوب جواب میده روش. بمیر. این بر چه خبره؟ هیچ خبر. برو بریم. نمرد. بمیر. مرد مرسی. اوه یه باسه دیگه؟ کیه این باسی که داره میزنه؟ اوه آجی این خیلی قویه. حالا این رو گیری دارن. یا اول از ما رو گریف. آجی پاشو دختر. ما رو برداشت. کمان. الفرار. کلش دو دستشه بچه. دقت بگیر. هزار فاصله ما نباید بمونیم بچه. حالا بخش. حالا قدرتی. فقط قدرتی بزنش. مرسی. بزنیمش. یکم فرار. یکم بیشتر عقب. آجی تو دلم. بکنم دنبال منه نه؟
دوباره فرار. بیفت جون مادرت زمین. الفرار. دوباره این بر. از این بر به اون بر. از اون بر به این بر. بزنش. مرسی. الفرار. خوبه باگشو گرفتیم. آجی نمیمیره، چند قویه. خیلی قویه آجی، خیلی قویه. اصلا خودشو نمیکنم من قویه چه. حالا چجوری بزنیم اینو؟ زونه خوش. الفرار. خب بذار. خب این که نخوردش شیف نداره. او یه دونه از این قدرتی ها دادم. جلو نمیجونه مادرت. اوه یا اول فصل عجب باتی یاجی. اوه مفجرش کردم. دیگه بزن. یکی دیگه بزن تو پشتش. مرسی عالی. دهنش سرویس. یکی دیگه مرسی. خب تفنگ عوض بزنش. یا اول نمیدونم داره چیکار میکنه. میبینم بابا. نمیبینیم بابا. فرار فقط فرار. آجی این دستش چیزه نقطه ضعفشه، نقطه قوتشه. اوفیش عجب جا خالی دادم. مرسی. این الدنینگ بازی کردن اینجا به درد میخوره. که دیگه حالا بترمش. مرسی. اوفی فرار. مرسی که آجی چقدر سخت میخورم کرد. سخت برای اینکه نمیشه ریسک کرد. بمیری رفتی. رینگ آف اسکرول داری. یا اول پس این صدای کیه باز. برای چی سخته برای اینکه بشه. مرسی بمیر. اینا فکر کنم یه آیتم خیلی خاص میده. اگه اشتباه نکنم. خب یه دونه درینگ داد بزنیم چیه؟ پاور increase the damage dealt when attacking force. اوه که دارم اصلا. این از پشت حمله کنی بیشتر دمیج میزنه. خیلی خوب. نورمو بزن. بریم آقا بریم. اوضاع خیلی خیته. خیلی اوضاع خیته. اوه جون ما اذیت نکن. ما این همه راه اومدیم نگی از اینجا سر میخوری بالا نمیری. چه غلطی کنیم حالا. آجی چه غلطی کنیم. یعنی از اینجا نمیشه رفت. حالا جدی داری با من این موضوع رو داری میگی؟ یعنی من این همه راه الکی اومدم این باس الکی زدم دهن خودم سرویس کردم. بله جور باباش. خب فریستون رو میزنیم میریم اینجا. از این ور میایم میریم اینجا. چون به نظر اینا باس فایت های مهمی میاد. حتی نگاه این مسیر مشخص تک و تنها مونده. ولش کن. عیب نداره. یه فریستون فریکی گرفتیم دیگه. ذره حالم کردیم. برو پایین‌تر. خب اینجا بزن. یه دونه خوابم بزنیم. خونمون داره نصف میشه. بچه‌هام دارن دیگه اذیت میشن. برو که رفتیم. اینجا نمیگیره. بعد بری جلوش آسمون باشه. البته این خیلی مسخره است به نظرم. چون اینجا به اندازه کافی آسمون داره بالا سرمون دیگه. اینکه اینجا نمیشه زد. باید بشه زد دیگه. مثلا که چی؟ اوه یه دونه چست اون بالا بود. بله. مثلا چی داره تو؟ خوب شد دیدیمش. حداقل همه راه خیلی خوب مرسی. زود داشت از همون قرب میشد. باز کنم ببینم چیه توش. آرسی داریم. آرسی حالا من شاید معلوم میشه آخر بازی شاید مهم جلوه کنم. بزن بریم. عالیست. خب میتونیم اینجا یه خوابی زده باشیم حقیقتا تا صبح. تا صبح بله مرسی. ممنونم. خب اونا رو پرکنم فکر کنم اندازه کافی روزهای کافی خواهیم داشت که مشکلی پیش نیاد برامون. بذار اینو من بدم به این پسره. بده به که دیگه چی بقیه باشه. خب بریم سراغ 7. بهش بگیم اوضاع از چه اوضاع اینجوریه و کاپیتان برانت اینجوری گفته و تو نظرت چیه؟ شاه فعلی
و جالب داره میشه. این باسر هم نزده بودیم تو دوربین، خوب شد که رفتیم زدیم. حالا شاید اینجا اشتباه رفتنمون بد نیست، شما دیگه کامل بازی رو دیدی بود. این باس هم یکی از باسای بسیار سخت بازی بود که حقیقتا دیدین چه جوریه دیگه و بد نشد که باش آشنا شدیم. بعضا همین نزدیکی هم هست. اینجاست به نظر. نه طبقه بالاست، طبقه بالاست. بپر پایین. مرسی. به لوستر نخوری داداش. برو بریم. ملکه هم ما رو در رو نشدیم درسته زوی باشه که صحبتی کنیم و البته که دیگه الان اشغال کرد دیگه. ما هم دیگه اوزمون به هم ریخت و ما داریم چرخه رو از بین میبریم و داداشمون اشغال فراوان کرد دیگه. پسرش جانشین کرد. حتی پسرش بچه خوبیه واقعا، میشه بهش اعتماد کرد. ذاتش درسته بچه، ما شکم بیشوره. حالا اونم درست میشه، اونم نمیفهمه دیگه. حالا بابا اوکی میشه ایشالله به مرور زمان. خب سلام علیکم. So you've come. And Captain Brandt has already apprised me of your proposal. میگه کاپیتان بهم گفتش که داستان از چه قراره کلا بعد از اینو بریم. حقیقت چه بخوای منم به همین نظر رسیدم. We must live in fear of Dogma. My ministers have approved the plans and I have petitioned the encampment survivors and the Thieves Guild for aid. The only remaining obstacle is my mother. She has set ما همه herself کاراشو کردیم و میترسیم که مثل ملو بشیم، پس بنابراین بریم. فقط مشکل من مامانم اصلا کوتاه نمیاد. میگه که هرچی باش حرف بزنم اوکی نیست. There are a few matters I must attend to, but we will require several ox carts to carry the sick and aged. I prevail upon you to petition the merchant at the ox cart station. You may assure him that the royal treasury will foot any and. خیلی خوب. اوکی. چند تا مأموریت متفاوت گرفتیم فکر کنم. یکیش اینه که بریم با ملکه صحبت کنیم برای اولین بار. میگه ملکه دیسا اصلا غذا نمیخوره و از توتاش بیرون نمیادم. نگران سلامتیشیم. برو که دارم درستش میکنم. اومدی که جونمو بگیری عریضه؟ میگه اشکال نداره بکش. میگه ولی من مشکلی ندارم، با روی باز میمیرم برای اینکه هر کار کردم برای پسرم کردم. میگه هر کار میخوای بکنی بکن، من دیگه هیچ چیزی ندارم، من هیچ ترسی ندارم. خب بیا اینجا داداش. قراره ببرم پیش پسرت. کمکم کنید، دستای منو ول کن، منو بذار زمین و این داستانا. ندادش زمین گذاشته این درگنز. حالا بیا مامان آوردی اینجا. دمت گرم داداش. میتونی دیگه ما رو ترک کنی. میگه حالا که هیچ دری جلومون نیست مطمئنم که ما میتونیم به نتیجه برسیم. خیلی خوب بریم تو کوستا ببینیم موضوع از چه قراره. اسیست فلان lead the function side no destination find your pawn روی pawn who hasn't seen your battle in the dragon. خیلی خب بعد بریم اینجا یه سری زده باشیم، پان اصلیمون هم پیدا کنیم. سما طبیعتا با سم همه چی اوضاع بهتر میشه، خیلی کاراکتر قدرتمندی هم هست، بنابراین ما هم شاید بهتر باشه که بهش سر بزنیم ببینیم موضوعش از چه قراره. خب از همینجا نمیشه بریم پایین ما چه؟ بلکن بیا پایین مرسی. طبقه بعدی و برو که رفتیم. اینکیه سلام علیکم. خب آقا بریم باسه رو بزنیم. من احساس کنیم تا این باسه رو نزنیم کار جور در نمیاد داداش. خونمون هم که پر شده، لات شدیم، پر رو شدیم. فقط مسیرش بعد دقیق از تو نقشه پیدا کنم، از تو نقشه دقیق نفهمم کجا برم، احتمالش هست که گم بشیم یا اصلا به مسیر نرسیم. میدونی چی میگم؟ اگه اینو بریم پایین، از کنار دیوار رو بریم پایین، شاید بهش برسیم. خیلی پس همین کارو میکنیم. تو نقشه که منطقی به نظر میاد که با این اتفاق مشکل حل بشه. حالا بریم ببینیم که اوضاع چطور میشه. خب بچه اومدین؟ بریم
بریم که کار خیلی داریم، خیلی کار داریم. خب کار اضافه، داستان اضافه داریم. آره فکر کنم داستان اضافه داریم. ویمز لایف، از این ویمز لایف ها گرفتیم. نه نداریم. خب سنگین نشی، چون سنگین میشه استامینا میاد پایین و این داستان. خب یه دونه علامت هم تو نقشه اینجا هست، بریم ببینیم این چی. گفتش که ما یه عالم اکس کارت لازم داریم، برو با فروشنده ها صحبت کن ببین چی میگن. یزبط تا زمانی که من پول بگیرم هیچ مشکلی نداره. پول به من بدین. خیلی خب میگه که اینجا اوکی شد و بریم باس فایتر رو. من تو مخم تا این باس فایتر رو نخوابونمش. حالا نمیدونم چی و کی و چه جوری ما رو تقویت میکنه، ولی چه جوری اوضاع رو که میکنه نمیدونم، ولی میریم میفهمیم دیگه. حقیقتا خیلی هم چسبی، چون میدونید حالا دوست دارم انجام شه. وقتی یه چیزی بهت حال میده دلت میخواد تکرارش کنی. اگه به نظر اگه بتونیم بریم پایین مشکل حله. خیلی بپر اینجا، بپر اینجا، برو. درسته؟ نه این بریم چرا؟ باید بریم اون بر. خب بریم بالا یا بریم پایین؟ مثلا بالا دیگه میشه رفت. جانو دیگه اصلا نمیتونم برم بالا. خب از اینجا فکر کنم بشه رفت بالا. هرچند که اون مسیرم میتونستیم بریم، ولی که ریسک نمی‌کنیم. یا نریم باز تاج مثلا بنبست باشه. اینا یه دونه پل اشتباه اومدم، یه دونه پل زود پریدیم پایین، یه پل بعد بریم اونورتر. ببین نداره. آقا عجب دنیایی بود و عجب حالی دادیم بازی. واقعا خوش گذشت. یعنی جزو بهترین بازی بود که چند سال اخیر بازی کردم. واقعا منو از یاد و خاطرم جدا می‌کرد که آقا ما زندگی هم هست. این به نظرم هنر اون بازی‌های خفن و عالیه که آجی همون رو باید درست می‌رفتیم فکر کنم. مشکل نداشت. اصلا راش همونه داداش. خب بهتر. من در الان مطمئن شدم. بپر این ور و بریم. باس فایت تکراری هم بیاد نمی‌جنگم دیگه. برای چی باید بجنگی؟ با اگه 1% باس فایت اشتباه بیاد تکراری بیاد چرا بجنگی آدم؟ یالا بچه اینجاست من شدم. یه دونه اوگر اونجاست. اوگر نزدیم خیلی وقته. بیا تو نقشه بیرونی ببرچی اینجایی. اینو اگه مستقیم بریم به نظرت اون راه میرسیم یا نه؟ درسم نرسیم داستان شه. پس بنابراین قبل از اینکه دعوا کنیم میبینیم اون قرمز اونجاست. من اسم می‌کنم به اون نمیرسیم. این مسیرش از این مرسی، مسیرش از این سمته. از سمت پورتا کریستاله بعد بری برسی بهش. نه؟ موافقین یا نه؟ اسم می‌کنم ته نداره این مسیر. الکی دارم میرم. چون در دیواراش هم می‌بینین دیگه. این اوگر اونجا بود که نه یا جون ما دیگه. گیریم اوگر هم هست. نه دیگه. آمد قاطی کرد. خیلی خوب باید بکشیمش. این یخ بزنش با خورد زدمش آجی. وسط چشش دارم میزنم. یالی مرسی. چه عشقی میکنه آجی زن دیگه. 2 تا پشمام. یا اول از کدوم بزین؟ اول طبیعتا اون که ضعیفتره تو چشاش. مرسی. یکی دیگه کدوم کی بود؟ کدوم میزدی مثلا؟ یالی همدیگر دارن میزنن پشمام. خوبه بزن. برو بالا. یه دونه بخوابون تو بوم، بعد یه دونه هم قدرتی بزن. یه دونه بزن. خب حالا خداحافظ.
هول بده من زد یا علی بشین بابا به درد نخور تو مال این حرفا نیستی. فاتی کرد یا کجا فرار میکنه بیا اینجا بینم اون کجاست. نیفتی بدبخت میکنی آجی. بیا پایین بابا سرصدا نکن بگی دیگه بعد بخواب میشه جرجاست. اون چیکار میکنه آجی داره میچرخه دور خودش. بزنش بزن تمام جون داره عشق یه دونه دیگه تو مغزش خواهی تمام بابا. بزنش سرش تمومه بزن. مرسی این مرد بعدی یا علی اومد برای من. جا اول فصل لطفا مرسی. ایشی میریم بابا. اوه من پرت کرد. منو میگیری خیلی خوب خوبه. این برمیگرده جاسی. بیاد اینجا. وقتی برگرده من آمدم براش. بیا اینجا چششو بزن. خیلی خوب عوض کن مرسی. خیلی خوب این عمل عالی شد اونم بتر کن مرسی. طلا. خب من اسم کنم که آره داداشا اون ور رفتم بی خود جان تو اصلا نمیتونیم بریم اون راجی نکنیم دره اصلا اجازه نمیده که ما رد شیم. مگر اینکه الان اینو بریم راست چی کار میشه؟ این راه جلویی است نه درسته جان تو. فقط باید بریم پایین. چطور میتونیم بریم پایین از اینجا؟ خوبه بچه بیاین. عالی بودین پانای من. نه از اون بر از اینجا. خونت الان دیگه خیلی بارزشه. بازی هرچی سخت بود الان سخت‌تر شد. فقط مثلا اینجاست که من مایل نیستم با اینو بجنگم. پس من اصلا راه دور یکم برم نزدیک چون مرسی بعدی آجی چقدر به موزه تو رو خدا پاشه آجی خیلی بده که نمیتونی باشه. گیر میفتی اصلا نگاه کن گیر افتادی. بشین بیدیم بابا بدم نخور مال این حرفا نیستی تو. تمام یکی دیگه تمومه بزنش مرسی خداحافظ. آقا عالی اصلا عوض اینا رو یکی اصلا راه دور. اینم از این برو جلوی که اجازه بده من این بزنم تا این دهنت زلیست نکرده. تمام مرسی برو بعدی شما خوبشی. خوبشون که بوده هر که خوبش بوده خبر بده به ما. خب اینجا چه خبر باید بریم پایین؟ آجی این چیه؟ چقدر این بازی خوبه دلم نمیخواد تمام شد. یکی دیگه میخواد تمام شد. خورد بهش مرسی چقدر قویه واقعا مجی کارچه راست خدا کجایی این ورسد میاد باک شدی؟ رفتی تو در دیوارا؟ بهتر بچه بیاین یه خون بزن
چند خون دارم؟ 19 تا دیگه. خوبه. خون ولی باید بخریم، یادمون باشه خون لازم خواهیم شد. اوه جان تو خودشه. یا علی واسه بزنیش فرار. یه دونه یخی. مرسی بخوابش. یکی دیگه پشت به پشت رحم نکن بهش. بزنیم اصلا نزنید جاش باشه. راش همینه داداش. یکی دیگه بیا پایین. کجا میری تو؟ بیمیر دیگه جون مادرت اذیتمان نکن. بیمیر اذیتمان نکن. بعد دمیج بزنم بهش. خیلی کافی نیست آجی. یه کیلتیت بزنه کار جمع. بزنم یخی چقدر دمیج میده؟ یخی هم خوب دمیج میده. اصلا نیازی نیست اومد. بیا پایین بچه. کی داره میجنگه ما؟ توی چی میگی تو اونجا؟ بسخه بچه. خب وقت قدرتی زنه. بیا پایین سرسره نکن بابا قشنگ. یکی دیگه. بیا خونه اولش رفت. تمومه. دمیج نخوریم اینجا چه؟ تمومه بچه ها. بزنیم تو رو خدا. اوه انیمی اسپان کرد. خداحافظ شما. میمیر دیگه بابا. میمیر تو رو خدا. قلب دهنش وایسن. چه دمیجی داد. مرسی. خیلی چی میگی تو بابا؟ تو چی میگی؟ با کی صحبت میکنی شما؟ این کجایی تو؟ یه همه خوشگله. خوددار زدم. تمومه. بزن. خداحافظی بابا عمو جان. بده آیتمات بده. میخوام برم ها. خودو وقت ندارم عمو جان. منفجر نشید درمون سرویس کنید. شبیه منفجر میشود. مال من منفجر شدن نیستی تو بابا. فریستان ببینیم که خیلی چیز مهمی ای حالا. خب خوبه بریم. آقا نزدیکیم به باس فایت. این چیه؟ خب چی میدی میزنی؟ یه هلپ بده. یه خونه ها میدی. اینا خوراک ایکه هست. ایکه بیاد اینا دهنشون سرویس کنه. میدونم تو حرفی برای گفتن نداری. اداشو در میاری بابا. خداحافظی بابا. بهتون نمید. اوه عالی. باز کن. اوف چقدر خاطیه پسر. بچه بیم مالم ترکه. چقدر حال میدید. یعنی قشنگ سیس لگولاسه که میرفتی چیز میکردی تو فایت ها. خب بذارینم انمی پشتمون نباشه. انمی پشتت باشه خیلی اذیت بکنه. بیا اینجا بچا. بیا اوضاع چه خبر؟ اون پلا میره کجا؟ بالا چیزی داره؟ اول بدونم کجا. یه اطلاعاتی نسبت به جایی که دارم باش پلی میدم داشته باشم. خیلی خوب. از اونجا میشه رفت بالا. با این انمی هم بزنیم. دقیقاً منتظر همین بودم. اینا وسط فایت با باس خیلی نیرتن.
اینو بکشیم. این برم یه راههایی هست. خیلی خوب. بیا اینجا بیا اینجا بیا اینجا. بیا پیش من. ببینش. خب حالا کمک. همه قدرتیاتو بده. اون قدرتی قویت رو نمیزنی؟ تا انمی نهایت فکر کنم نمیزنی. نه یکی دیگه بده. هلپ آخرین هلپ خیلی خوش کنم. یکی خونش پره. سرعت داد خوبه. باید بلید بده بیاد. انمی چیه؟ یا خدا اوه اژدهای تکچاق. اژدهاست. آره اژدهای تکچاق پشمام. برو بریم سب کجایی که این فایت‌ها رو ندید به سرم. اوه رو گردنش یه عالم از این چیزا داره. فکر کنم همونا رو باید بزنیم. الفرار اول قضیه فرار. خیلی کجا وایسیم؟ کجا رو بزنیم؟ چیکار بکنیم؟ چیکار نکنیم؟ شاید مالمالاش هم از اینا داره. پشتش بی بالا. خب حالا بزن. آره خودش راجی نقطه ضعفش هم نیست. خب بزن تا قرمز باشه میزنم من. تا قرمز باشه میخوره. تا جایی که بخوره میزنم. جانم قدرتی هم تموم نمیشه. گم بشه یخون دماج. یا اول یکم برو بالاتر. حالا بزن. اسکلاتیسش کن دیگه بابا. قدرتی خوبت رو بزن. یه قدرتی بزن. مرسی. نیفتی فقط نیفتی. اوه دستش هم داره. بشین میریم بابا. چکار داریم کنیم؟ یکم فاصله. فکر می‌کنم خود قدرتی بزنیم نه؟ الان مشخص میشه. اوه راستی من از این آیتم‌های قوی کننده هم دارم. اینا هم خون میده هم دیفنس هم میده بالا. خب اینم باشه. بالا. اوه رفتیم توی قسمت بعدش از اینجا بو میده. برو بالا بزن. تمومه. دو تا دیگه بزن. بگی محکم بگیر. بزن. چند تا دیگه قوی باش. اون استامینا زدم. راشن بزن. اوکی پارش کرد. حالا کجاشو بزنیم. اوه بالاش. برو یه دونه استامینا دیگه. قدرتی. اوفش چقدر دوست دارم این قدرتی باشه. الوسی ما رو گرفت. الفراد چی شد؟ چیکار میخواد بکنه؟ چیکار میخوای بکنی آجی؟ این دومت رو ما میدی؟ ما دومت بیایم بالا ما رو نزنیم. ایول برو بالا. نیفتی فقط نیفتی. یه استامینه دیگه. یکم. یه دونه از اینا بزن. خیلی خوب بمب گذاشتم توش. فعلا ضربه‌های قدرتی، ضربه‌های عادی. این الان میفته. جانتو الان میفته. وایسا. یه دونه از اینا به ترکه استگن میشه. میدونم که استگن میشه. اگه اتفاق بدی نیفته فکر کنم بتونیم باهات بزنیم. اوه چه قاطیه حاجی. چقدر خوب شد تیف برداشتیم. خب آره خوردیم زمین. حالا بزنش. حالا بزن. مرسی اون یکی هم ترکی. خیلی خوب یه قدرتی. پدرت در خب دست میده از این بزن. آها بترش کن. نخوری زمین به ما نخوری داداش. یه دونه بمب بزن. خیلی خوب حالا بزن. بزن تا فرصت هست بزن. چند تا دیگه بخوره آجی تمومه. خیلی خوب آوردیمش پایین. بپر بالا. منفجرش کن. مرسی. کجاشو بزنم دیده نمیشه. نمیدونم کجاشو بزنم. خودشو بزن.
نه خودش نیست، خودش نیست. بپر بالاش. اون دست این برش. یکم بیمتر جای بدی رفتیم. خوبه. یه بوم. مرسی. حالا بزنش. داره میخوره دیگه نه؟ داره میخوره یا نه؟ فکر کنم نمیخوره نه؟ قدرتی بزنش. اوضاع خیته. یه خونه دیگه. باشه دختر. اوه یا اول از عباس حسین. باشه دختر. خوبه فرار خوبی بود. فرار مدویای عالی بود. جایی که از اینا هست نریم. یه دونه خون بردار از اینجا. یه قدرتی چیزی بنداز برامون دیگه. چیکار داری میکنی تو با ما؟ یه پایین بچه من سرسده نکن. یه پایین بچه. اوف یا اول فضل عباس حسین. خب درجا خون داد. میام عالیه. کجاست؟ دستتو بده. همونجا بسا. یه پایین بچه. خب افتاد فکر کنم. بله افتاد. حالا کجاشو بزنی؟ نمیگه بالتر که مولتر. نمیدونم کجاشو بزنم. این دستش هنوز یکی داره. کجاشو بزنم حاجی؟ آها یه دونه قدرتی. تمومش کن. تموم دختر. مرسی دخترم. مرسی دختر. فکر کنم دیگه الان کلا خیلی خب برو بالا. نه تو قنبلش نرو. آخرین این تصویر که میچرخه اصلا کلا مات میزنه بچه. بابا بیا گم شد دیگه بابا. بالا. آخر. چرا میپری پایین حاجی؟ همینو نمیفهم چرا میپری پایین. نپر پایین حاجی. خیلی خوب رفت بالا. برو باش. عجله نکن. بیا بالا قشنگ دخترم. آفرین. برو آفرین. برو. نمیدونم چیکار کنم حالا. یکم بزنش ببینم دمیج میشه. زیر گلوشه نه؟ آره زیر گلوشه. بعد بچرخی بیای پایین بچه. دیگه مراقب باش. یه دونه قدرتی بذار. یکم بزنش. مرسی. کجاش موند؟ سرش موند. بزن. دو کله شد. یه دونه از این قدرتیا خالی کنید سرش. اوه یس. کام آن. اوه چقدر باس فایتاش حال میده بچه‌ها. یا خدا. خوش شد. ایول. آجی هرچی اون باس فایت حال نده اصلا تو کف اینا من انقدر مرسی. Our foe is repelled by some miracle. Now this region shall be safe, at least for the time being. خب اینم از اینا. خب تو نقشه رو نگاه کنیم می‌بینید که اینجا دیگه صاف شد. این بالا رد قرمز دیده نمیشه. یک فاس فایت دیگه داریم که ایول. فکر کنم آخرین باس فایتمون. بریم برنس وورس. یه دونه آیتم بزن. نگران آیتمایی که این وسط بشه پیدا شه نیستم حقیقتا اونقدر. خیلی سخت نمیگیرم. من این بازی رو خیلی بارهای بیشتری از اول شروع خواهم کرد. این آخرین باری نخواهد بود که من این بازی رو انجام خواهم داد. متوجه چی میگم؟ خب خونه‌تون چقدره؟ خوبه خونمون خوبه. خب این وینس لایف رو من گرفتم وزنم چی شد؟ اولش خوبه. مطمئنم باز فرصت میشه که بریم سراغ خونه و اونا رو بخوابونیم حداقل. ایول عالیه. تیرکمون هم یکم ضعیف حقیقتا در آخر بازی که در اصل باید عوض بشه. بلنسش نیست ولی خب عوضش شمشیران فوق‌العاده است. خنجران یا اسمشون هرچی که هست. بیشتر جای بلیده دیگه. بلید تو فارسی چیزی نداره. مثلا ما به شمشیر میگیم شمشیر، کوتاه میگیم شمشیر کلا. ولی که خارجی‌ها مثلا سورد دارن، گریت سورد دارن، بعد عرض کنم خدمتتون بلید دارن. خیلی چیزهای مختلف دارن که مثلا هر کدوم شاخصه یکی است. این چیزاست. همیشه از این پلا رفتیم بالا. یه بار از این من بریم دیگه. خسته شدم حقیقتا دفعه آخری که از اون پلا رفتم بالا. اینجا بپیچ، برو بالا. اینجا تصویر بعد زودتر بپیچه است. خب کدوم بریم بالا؟ نه از اون نزدیکتر هست به اتاق زمین. چه جالب.
اسپید رانر باشه. خب این هم از این 7 جان، ای شاه بزرگ. Mother, I must beg your مادر forgiveness. باید ازت عذر I بخوام، ولی believe that you desired to make me sovereign solely for your own benefit. میگم من فقط اسم کنم تو فقط به خاطر خودت من رو پادشاه But in کردی، truth, you sought to better the lot of our people. ولی but دنبال I خوبی would have پدرمون benefited. نبودی. And handsomely at that. Besides, I cannot deny that I was proud. میگم حقیقتا من خیلی I دوست wish داشتم to تو رو see بذارم رو Even چیز. so, I cannot help but feel that all of this could have been avoided. If I had but better known your heart, I could have shared in your burdens. میگم اگه من میدونستم قلبت یکم مثلا صافتر و اینا خیلی بهت You کمک would not میکرد. have had to suffer alone, and perhaps together we could have walked a better path. میگه که با هم دیگه خیلی اوضاع راحت تر میشد. راه بهتری میتونستیم Mother, بریم. I beg you, join the evacuation. You need not fall with this city. میگه مادر ازت خواهش میکنم که لطفاً بیا از اینجا بریم. خودت اینجا I نگه would ندار. not see you take your crimes wholly on your own shoulders. That weight is as much mine to bear as it میگه is که این yours. وزن زیاد روش شونای تو زیادیه. بذار منم My کمک. son, you truly would make a your kindness will save many lives. خب میگه که پسرم خوبی تو به خیلی کمک خواهد رسوند. خب سلام علیکم، بذار یک صحبتی با داشتون داشته باشیم. چی میگه؟ My son, your kindness will حرف save آخرش many بود؟ lives. ببخشید. You've returned. خب برگشتی؟ How fares your procurement of those carts? میگه که اوکی شده. My thanks. That puts paid to the last of our preparations. I will inform the citizenry for... خیلی خب اوکی شد. اینا هم کارشون اوکی شد. ما بهش گفتیم آقا درشگاه اوکیه و حس میکنم که کارمون با اینجا هم دیگه داره تموم میشه. خب حالا بعد میگه که دریم آپارت. خب کویدستار رو باز کنم. آیا به نظرتون کارمون با این شهر تموم شده؟ بریم صحبتی با براند داشته باشیم و اسکلون نکنه، بپرش کنه چیکار میشه. خب خیلی خوب. یا علی من پنجره رو باز گذاشتم، سر صدا میاد. خب کجا بودیم؟ چیکار باید بکنیم؟ یه نقشه بریم. این دنیا دست کیه؟ بریم بریزیم بیرون. با اوضاع خیته. آسمون رو نگاه کنین، پاره این. خب نقشه لطفا. به نظر ونورث اوکی شد و مشکلی نخواهیم داشت، ولی مطمئن نیستم هنوز. بنابراین یه کاپیتان براند صحبت کنیم و بعد بریم به محله اصلی. ولی فکر می‌کنم اوکی شد دیگه، یعنی بخش اساسی داستان حل. این دختره اینجا فلهلمینا هم هست، ولی ما عاشق اولریکا هستیم، تو میتونی بمیری. و بله این خونه این داداشون هم نخرید مزاخر بدبخت شد. 300,000 تا خب همین الانش هم ندارم داداش. خب اینجا چیه؟ میدون علامت اومد تو بازی. میبینینش زرده رو چی دوزونش؟ دقت نکردمش، ندیدمش. کنونی چیه؟ برکناره. کی میتونه باشه؟ چی میتونه باشه؟ اون دم درم هست یارو. خب خوبه. خوب شد دیدمش. استوانه ای ولی خوش باش صحبت کنیم. I'd fain aid you. I've a favor to ask. میخواد منو ببرمش یک جای. کجا هست؟ میگه منو میبری اینجا. خب معلومه که نمیبره. شاسکول ماسکول چیزی هسته. ببرد اونجا که چی بشه آقا مثلا. بعد مثلا میرش اونجا مثلا یک دسته گل بده میده. بیا برو بابا. ماسکول چیزی هستی تو. همین چجوری میشه کنسل I'm کنیم؟ afraid I'd fain aid you. خب این مهمه، این نشون میده که حداقل ماموریت تموم شده است. خیلی خوب. دیگه بیشتر از این نیاز نیست کاری بکنیم. اینو میتونیم آره بریم کاپیتان برانت صحبت کرده باشیم اوکی شده باشه. من اینو میپیچونمش. یکم ازش دورشی فاصله بگیرین پیچیده میشه. اگه نرسه به صورتش که خوبه البته حیاتم باشه لازم باشه. یه ذره ازش دورشی دیگه راه نمیاد باد. حقیقتا یعنی دیگه پیدات نمیکنه، دور میفته و وای میسه کنسل میشه. امیدوارم که این اتفاق بیفته. خب
اینجا هم که با همه صحبت کردیم و همه کاپیتان. I am glad your majesty. خب اینم میگه که اوکی شده، کوین دیگه قبول کرده و بریم یه ذره دورتر شیم. خب بریم با ثال دنبال چیز یا بریم اکسکیوشن سایت و اونجا به فکر این باشیم که به یکی کمک کنیم. از گاهی هم که پاناتون ازتون دور میشه یه کامند بهشون بدید، دستور بدید که آقا بیاین سمت من، همون جهت پایین تومی رو بزنید، یه دفعه اسپام میشن جلوتر که خب خیلی خوبه، سریعتر میرسید به چیزی که میخواید. خب به اندازه کافی ازش دور شدیم ولی هنوز کنسل نشده، یکم دیگه دور شیم فکر می‌کنم دیگه داداشون کلا جا میمونه. این 7 دیگه اصلا کلا این دور رو دیده نمیشه. خب یه دونه فریستون بزن. بذار وایسه. بریم باس فایت بعدی، نظرتون چیه؟ چون خیلی میچسبه. اینم البته ماموریت بسیار مهمیه. اکسکیوشن سایت فهم کنم. ولکانیک آیلند رو بریم. بعد به اون شرپانی هم سر بزنیم. اینا رو کامل کنیم. نفس‌های آخرشه داداشا. نفس‌های آخرشه. خب بریم کجا؟ 7 که با اون نیومد نه؟ نه خب اینم فیل شد. خوبه. همینو می‌خواستم. بهترین آیتم‌های بازی باشه تو این شهره. اگه دوست داشته باشین می‌تونید اینجا قبل از اینکه بازی تموم شه برنامه مثلا آیتم جدید پیدا بشه. اینا بهترین شمشیرهای بازی که می‌تونید سراغشون بیاید که طبعاً خیلی هم کمکتون می‌کنه اگر اول بازی بتونید سالم به اینجا برسید. خب اینجا فکر کنم یک دارو فروش هم داشت. نداشت؟ چرا اسم کنم؟ چی بشه آبیه اینجا؟ چیه اینا؟ بده من اینو. خب The battalion knights use this place to train. You're not one of us, so I cannot imagine you've any business. که من اینجا چی کار رو این داستان ها؟ You believe we ought to evacuate. اوه فکر میکنی که بعد از اینجا بریم؟ You traveled far indeed. میگه خیلی راه اومدی تا اینو به ما بگی. Father, I dare say, then anyone would go for the sake of an If we must leave, we should میگه اگه قرار بریم که بس باید سریعتر آماده باشیم. There's a rather delicate blacksmith and his wife dwell on the encampment outskirts. Might you escort them here? اوه چه جالب. میگه میشه بری اون چیزا رو برداری بیاری اینجا. اون داداشم که رفتیم سراغشون ماجیک آرچر ازشون گرفتیم. الف و دورفه. میگه اگه هر کی هم بریم سراغش حرفشون رو گوش نمیده. میگه به محض اینکه اتفاق بیفته دیگه کار جمع و ما قبولش میکنیم. خیلی خب اینجا جایی که ما یه سیف خواهیم زد. خب 3 2 1 و یه دونه اینجا جایی که نگاه کن، اینجا جایی که سیف میزنیم، اینجا جایی که ما میتونیم با یک حرکت بسیار زیبا بریم به چیزه کو پس فرنوارز هارو ویلیج سی فلور شراین کجاست؟ اونجاست. اینه. بریم اینجا. درسته؟ نه ولکانیک آیلند که اینجا نیست حاجی. اون شهر از بین رفت. اینجا جایی بود که این داداشمون کار میکرد دیگه. بذار ماموریت رو روشن کنیم اون کجاست. شاید اینا حرکت کردن رفتن جای دیگه. خب بذار اینو تو نقشه نشونش بده. اوه نه هستش. خیلی خوب. من یه لحظه نگران شدم که نباشه اینجا جایی که پورتا کریستال که گذاشتم درست گذاشتم، یعنی حسم زده بود که بعد برم همونجا. کمتر که می‌بینید اینجاست به 3 سود و این داشمون رو آماده می‌کنیم. خیلی خوب برو بریم. یالا ما اومدیم. چی شد اومدی اینجا؟ یه اوضاع خیلی خیته که اینجا تکار میخوای از اینجا بریم. خیلی مهربونی ولی ما خودمون اوکی میکنیم. میگه من دلم نمیخواد برم بین اون مردم. خب اشاره شد. میگه من خیر، من از خبر نیست، تو باید سالم سلامت بری. میگه بعد از این هم کار خوب که برام کرده ما پشت بهش نمی‌کنیم به درخواستش. خیلی خوب عزیزم،
اگر تو بخوای مشکلی نداره. میشه میگه ما رو اسکورت کنی به اونجایی که باید بریم؟ بله که میشه. خب آماده این همه میخوایم اسکورتتون کنیم. یک آیتم میزنیم به این صورت و بعد میایم کجا؟ اکساویگیشن سایت بود فکر کنم، نه؟ اینجا میادیم دیگه. خب آره نکن. ماموریت چم اینجاست. چیا؟ برو بریم. چقدر این پورتا کریستالا مهمه. چقدر بازی راحت کنه. تق اینجا. و بلد نیستم بازی رو میگنش باید بخریم، نمیشه، پیدا نمیشه. این همه پیدا کنم. خیلی خوب. اینم از این میگه که برو اون یارو مرتیکه رو پیدا کن باش صحبت کن. این یارو نمی. یه کسی نمیتونه من دست بزنه. لم کن برو. خیلی خوب با این داشتون رو باید صحبت کنم. میگه با سلمان صحبت کن. کوتاه نمیاد. میشه کمکم کنی باش صحبت کنی رازیش کنی؟ بله که میشه، هیچ مشکلی نداره. کجا رفتی؟ چیزی میخواستی؟ اومدی اینجا؟ نه خیر، در مورد موضوع صحبت نکن. من راجع که دلم بخواد زندگی میکنم. نه تویی. First guard for Smith and White have him scored bottom knights. خب بهش بگیم که بیا تو شالیای اینجا رو چیز کن. Now that you mention it, that lot do seem a bit hopeless. Reckon there's a fair chance they'll fall head first into their graves before they've even seen their eye. Fine. میگه خیلی خوب قبول کرد. گفتم بیا سرفرماندار شالیا شد. قبول کرد. حل اینم از این. عجبو. بریم ببینیم چه خبره. با این داشتون صحبت کنیم. به اندازه کافی نمیتونم ازت تشکر کنم به خاطر کاری که کردی. این داشتم اینجا. خب دیگه الان خوشحال نمیشه که سرلومون به اون کمک میکنه. خیلی هم زخمی شدن باید بهشون کمک کنم. ما خیلی سالم سلامت میرسیم به اونجا. 40 تا ویرز لایف کریستال بهم داد. پشما. خیلی خوب اینم از این. اینجا مثلا اینم اینجا چیز فروشی داشت یا نداشت؟ نداره نه؟ چی بود؟ ها اینجا جایی بود که میری لخ میکنی. خیلی خوب بریم یه خواب بزنیم. باس فایت اینجا رو بریم. خیلی باس فایت شعار میداره چه باید ببینی چی میگه. چی داری؟ او پانشیا کنسل 5 تا یه دونه میده کلا. بده از این بده از این بده همه رو بده. من خونمون خیلی نیاز دارم الان بیشتر از خیلی اینا رو بده. 23000 تا شده. 23000 تا فرستون لازم داریم. نه فکر نمی کنم اینجا بقیه چیزا هم که اونقدر رو به کار نخواهند اومد. خب اینم از این. تو گوستا بریم دیگه. اینم اوکی شده. آره اوکی. پس بنابراین بریم یه خسبی بکنیم. بعد ببینم میتونم یکم مثلا چیزم ارگانایزر کن دپازیت کن ببینیم چی داریم دپازیت کنیم. اینها رو بده. نخونه باشه دیگه. خونه نگه داداش من. اینو بده بره. بعد اینجا دیگه آیتم چنان نیاز نداریم. خوبه 5 تا نداریم. اینا رو بده بره. خیلی سنگین میکنن. چی میگه؟ چی بود قبلی؟ خیلی خوب. شاید دستم اشتباهی خورده بوده روی یک آیتم مهم. این هم از این دستلامه. بده بره بده بره. خب لایت هم شدیم. خوبه یه ذره لایت تر میشدیم که بهتر بود. استوریج فول. آنچه اینقدر آیتم توش شدن دیگه پر شده. ویدرا کنم خون نداریم. اومدی کم خون درست حسابی چی داری شما؟ مثلا هفته چی کار میکنه؟ بده این هفته رو بده. این چی کار میکنه؟ اینم خون میده. اینم بده. استامینا چی؟ 2 تا دارم. این چی؟ نه اینم استامینا نیست. خیلی خوب خیلی خوب. پانشی هم دارم یک چند تایی. فکر نمی‌کنم بیشتر از این نیازی بهم بشه. خیلی خوب. کامباین هم ببین گرین وریش رو با چی میتونی بزنی؟ با اینا بزن. خوبه. یه رست کوتاه به من بده تا صبح. ممنون. به چقدر جذاب. یعنی هیجان زدم. این که آخر بازی هم هیجان زده باشی مثلا باس فایت های دیگه و این داستانا حال میده. این پایان اصلیش نه که بری باس اسکول بزنی به اون راحتی بچم تموم شه بری پیکاش. والله به خدا. خب از کدوم مسیر بعد بریم؟ اینو بعد بیایم مستقیم بالا سمت چپ. از اینجا بعد بریم یک. درسته؟
چرا احساس میکنم از این ورا نمیشه رفت بهش، از اینجا بعد بریم سراغش؟ نه موافقین؟ به نظرتون چیه چیز بندازم فریستون بندازم بریم از اونجا بیایم؟ حالا یه نگاهی میشه بهش کرد، بیا از اینجا بریم نگاهی بهش بکنیم. خب بچه بریم، آماده این؟ بدون سم همه رو رفت، همین باسا رو زدیم. نداره. These have quite a long range. This could grant us an edge in battle, if we use it well. خیلی خوب. در باز کرده. بریم کنار یه خب باس فایتتون نقشه اومد حقیقتا. Our respective abilities are unique as well. Let us utilize our individual strengths wherever possible. خب من احساس میکنم از اینجا بشه رفت پایین. بله. این کیه؟ میای با ما بخواه باس فایت؟ برش وزد فایت بندازمش. I suppose we might as well gather what we can. افتاد زمین، ببخشید باشه بیا بریم. یه فایتر. این سمه بچه ها سم، بچه ها سم. خیلی خوب اینجا آروم برو پایین. یه دونه خون به ما میدی؟ Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige. A well-organized pack is my دیگه میای specialty. تو گروه هم؟ آیا مگه میشه که؟ نه We'll see to. همینجا بایسته. خب عجب پدر سوخته ایم ما. خب باعث فایت بدیم. نری داداشا تازه آوردمت. این دفعه جی میاد. کرمو زدیم، اجدارم زدیم. این چیه؟ یالی. اوه. آجی اینم تک شاخه ولی شاخش رو به بالاست، رو به جلو نیست. اون شبیه کوسه بود. نیزه ماهی بود. این دیگه واقعا خود یونیکورن است. فایتش هم احتمالا مثل همون خواهد بود دیگه نه؟ الف حمله اتل ایران با دستش هم داره چیزی؟ دستش چی نداره که؟ Formidable though it may be, we must challenge. اول بریم سراغ قنبل مبارک. برو بالا. اوه مرسی. کی زدش؟ ایکه بزن. اوه عوض کن بابا بده من دیدم. رو آرچر بودیم آجی. خیلی خوب. عالیه. بهتره کنیم دیگه ما داشت دستمون اومده چی به چیه. رو به این ور شد. یه دونه بمب بذار اینجا. مرسی بمب گذاشتیم. یه دونه قدرتی. تموم ها. خب منفجرش هم بکن. یه خون من بده. خداحافظ. آجی جانتو دیگه این بعد میمرد تا الان این دیگه بعد میمرد. کجا میخوای بریم؟ احساس کنم میخوای بپری پایین. بله کاملا درست احساس کردم. برو بالا. آفرین عالی شد. یه رو سرش بزن رحم نکن. اصلا هیچ. اصلا نکن. هر حرفی بزنیم دیگه کافی نیست. استامینا هم بده. فول کردم خوبه. یا علی چه قاطی کرده. خوبه روشی ماجی. 13 پیستان هم داد. 15 تا اضافه ازش گرفتم. خوبه. خوابید اجی بکنم. خوابید. مرسی. کم نه. برو بالا. یه دونه بوم. بزنش. نه. یه دونه بوم دیگه میزنی روش. نیفتی ها. خواهش میکنم نیفتی. خیلی خوب پشتش زدم. حالا کجاشو بزنیم؟ حاجی اینا کیان اومدن به اون فایت کمک میدن؟ دمشون گرم. یه دونه بوم. خب یه دونه قدرتی هم بزن. خیلی خوب. مرسی. بترش کن. وای حاجی ترکیب این دوتا قدرتی تیپ رو اوورپاورد میکنه. یعنی واقعا اوورپاورد تیپ. ایورپاورد. کجایی؟ گردنتو میدی به ما. اینجا بینم حاجی ایکه فوق‌العاده است. یعنی میره بالا مثل چی هم میره بالا. خب فقط کلش مونده. یه دونه استامینا. برو بالا. برو رو سرش. اشتباه داریم. بیا این ور. حاجی بعضی وقتا گیج میشه اصلا حال نمیده.
برو سمت کله پدر سوختش دیگه بابا. بابا این بر جون مادر بیا این بر پدر سگ هروم لقمه. اوه چقدر خنگ میشه بعضی وقتا ان آدم میگیره به خدا. بذار اصلا اینجا بزنش. بذار یه بمب بزنید تو قلبشون. بمب فایده میکنه آجی. یه بمب کار اینجا. یه قدرتی بزن تو دلش. یا اول پس کیمک اوفه بیا پایین بابا سر صدا نکن. اینجا وقت ایشون. او ایکه رو زده ایکه رو زمین داره زل میکنه. بیا پایین. من ایکه رو سریع روشن کنم آجی. ایکه نباشه اصلا ما نزنیم جون مادر نزنیم. خب خوبه به موقع زدیم مرسی. ایکه رو من نجات دادم. مهم اینه این قدرتی ها بده. فرار مرسی سرعت همه چی رو با هم بدیم. یا بفس بزنش یه پایین بچه سرسنه. یا بفس خون پوش به پوش خون. بیا آجی تنها راش اینه که برم بالا ازش. خوبه حداقل رفتم بالا ازش. آجی یه ذره با من همکاری کنی یا یه کوچولو تنی دخترم باشه گم شد دیگه. تن اینجا باشه گم شد. کله به دستگشو بگیر. بذار سرش که آورد پایین میگیرمش. باشه بابا این مرسی بزن. یس ضربه آخر کنیم کله میکش. عالیش بچه‌ها اومدن کمک دمشون گرم. این سخت بود. اینو حالا سرعتی زدیم ولی این سخت اون قدرتیش رو زمین درجا خونتو قورت میده. خدافظی کن بابا. این باز فایتاشه که حال میده بهت. بس زیر بغل زدم سازار گرفت. حلاله. آقا اینم از این. دم شما گرم. این بچه ها به موقع رسیدن. کجا باید بریم؟ یه دونه جای دیگه هم اینجا هستش فکر می‌کنم باید بریم. اگر اشتباه نکنم یه سری میزنیم دیگه. و اجازه بده آره بریم یه اکسکیویشن سایت هم بریم یه سری زده باشیم. میگم اوضاع از چه قراره؟ واسه هم اینجا بودی؟ نه اینجا نبود. ولی سم کجا رفته؟ سم خیلی برام عجیبه جایی که رفته. یا ابوالفضل گلم بیا پایین سرصدا نکن بابا جان. بیا پایین سرصدا نکن بابا جان. بیا بالا قدرت. آها این سکاشو بزنیم بچه‌ها خیلی کمک میکنه. یعنی رسما یارو همش هی خشکش میزنه. اگه بتونیم پشت به پشت سکاشو بزنیم. بایشم بزن. بیم بکوب تو کلش. آها مرسی. خب یه دونه دیگه هم این ور داره. اینجا هم بکوب. خدافظی کن. همین الان وقت گیر آوردی اومدی با ما باس فایت بود. البته خوب شد آخر بازی چیز شد. همه باس فایت‌های اصلی یک بار دیگه زدیم. دلمون تنگ نشه داره بازی. دیگه قشنگ ته بازی رو براتون در آوردم. عشق کن. این بچه‌ای که حالا فرصت بازی ندارن دیگه الان وقتشه که لذتشو ببرن. خب یه دونه رو کف پاش خیلی اذیت می‌کنه معمولا زدن. یارو در ضمن داره قاطی کنه نگاه کن. گله هم قاطی کنه همتون رو با هم میکشه. تو هم 10 ثانیه. در این حد قویه. پاشو باید بده بالا. نده بالا دهنمون سرویسه. الان هم احساس کنم دهنمون کلا سرویسه. آها بزن این یفته تمام. خب از الان به بعد فکر کنم یک جایش قرمز میشه. آره نکنم یه جایش قرمز میشه. نه بپر بگیر ازش. آها مرسی برو بالا. کمی پایین بزن. وای دیدی چیکار کرد؟ وانشات داشته میشدم. رسما داشتم وانشات میشدم. یعنی گلم در این حد قاطیه. وقتی قاطی میزنه دیگه هیچ کی جلودار گلم نیست.
یه جوری پرت میکنه این و فکر کنم نقطه ضعفش اینه، نه یا نه سرش جدا نشده سرش ازش جدا نشده. همیشه یک چیزی داره ازش جدا میشه زدش. الان نقطه ضعفت کجای بابا جان؟ آها خداحافظی کن. خداحافظ. اوه یا پس کلش خوردیم ما. یه خون به ما میدی؟ چی هستی؟ یه دونه داره خیلی آیتم ریریه. ممنونم. اگه شما نمی‌بدی نمی‌دونستم چه اتفاقی می‌افتاد. میگه اگه شما من رو جلوی قطعا میاییم ما می‌خواستیم اینجا فرار کنیم. لطفاً دنبال من بیایید تا ببینید که دارم از چی صحبت می‌کنم. هیچ کدوم مهم نیست. یه دونه داره نمیدونم اردیلیوم همچین چیزیه. مثلا این چیه؟ الکترون. الکترون این مهمترین آیتمیه که این میندازه. و گرونم است. 10,000 تا فکر کنم میارزه. خب بریم این داشتم ببینیم چی میگه. لنترنت هم بزن. میگه اینجا چیزه. جایی هستش که ما پانها رو به کار میکشیم و زندان هستش. عجب. دیگه اینجا جک شیر کردی میرسی یارو. بله متوجهم. ولی خب اینجوری به نظر بهترم دیده میشه حتی. سلام علیکم. بفرمایید. میگه یک حرفم گوش نمی‌کنن. یک ماه است اینجا، از هر چی بهشون میگم از اینجا نمیرن. میدونم که اونا مثل ما نمیمیرن ولی نمیشه اینجوری ولشون کرد. گناه دارن. میگه من هیچ وقت دوست نشم بیام اینجا کار کنم و به خاطر همینم میبینی که اینجا موندم و دلم نمیاد بدون اینا برم. میگه من هر کاری که فکر کنید که کردم. میگه یه ماه پیش به ما یک دستوری داده شده. به ما گفتن که همینجا بمونیم. پس ما هم همینجا خواهیم بود. میگه لطفاً اریزن ما رو به خودت ببر. عجب. پس اینجا وایستادن چون بهشون دستور داده شده. این دستور کی داده؟ و اونا اینو بهت گفتن درسته؟ میگه عجیب من تو یک کلمه نمی‌تونم باشون صحبت کنم. ولی چی شد که با تو صحبت میکنم؟ ولش کن مهم نیست. میگه کار رئیس اینجاست. اما کچل چاقه پدسک. He used that artifact they call the God's Way to command the pawns to protect him. I expect that order of his is what the pawns were referring to. But why would they continue to... Listen, friend. I have a thought. If the Overseer's command is indeed still in effect, use that key to have a look around. Best keep your eyes peeled for the Overseer as well. رئیس اینجا رو پیدا می‌کنیم. این اوضاعش چیه؟ اون به نظر که با ما صحبت کرده اون داستان. Miscalculated. اشتباه برداشت کرد. خب بریم یارو رو پیدا میکنیم. یه دونه چست هم توی نقشه ظاهر شده که خیلی وقت بوده ندیده ایدم. چه خونم کم شده. چه خون باید بزنیم. بنظرم با نور بهتر میشه نه؟ نورامون هم بزنیم. دورمون هم پر کرده بودم. این برای فایتی که دادم حتی نورم هم پر کرده. اینجا خون فروشیه. چند تا خون بخریم. چند خون دارم؟ 3 تا. پشمام خونم داره تموم میشه. کم کم دیگه به خون نیازیم ها. چون مادت خون بدی ها. 5 تا بده. خب 9 تا خوبه. اینم 3 تا. خوب 12 تا خون دیگه بیشتر لازم هم فکر نکنم بشه در حال حاضر. بقیش مهم نیست. بخر. 80,000 تا پول داریم ولی لازم نه. همه رو به من بود الان 50,000 تا چیزامو خریده بود. خب خونه این دانشمون کجا هست؟ اینو کجا پیدا کنیم؟ یه کلید بهمون داد گفتش برو ببین آمارشو بگیر ببین کجایی چیکار می‌کنی چیکار نمی‌کنه. خب یه خواب بزنیم. خونمون پرشه. اعتماد به نفسمون بره بالا. دانشمون نیست که. شاس کو لازم کجا بخوابیم؟ یا پس نمیشه جا خودش کنه. خب خونه ای داداشمون کجایه؟ یا عالی. برای اینجا آره اینجا اوکیه. اینجا هم اوکیه. خب بریم یکی خونه رو چک کنیم دیگه. چاره چیه؟ مثلا این خونه چیه داستانش؟ ببین تو. آها جان تو همینه. میگی نه هم گفتیم خونه رو نگاه کنیم.
هیچ خبری نیست. ضایع شدیم. حالا تکار کنیم. یک نامه اینجاست. What has been done is able to describe the master pay this دیده request. خب جانا تو خانه رسید. الان کلید اشتباه داشتیم چیکار کنیم؟ خب بذاریم از توی پنجره نگاه کنیم چه خبر اینجا. پدستگ اینجاست. چجوری بریم تو حالا؟ میشه از این کلید استفاده کرد. خیلی من میگم از این کلیدا که میشکنه، چون اکثر کلیدا میشکستن. خب درش باز شد. سلام علیکم. پوفیوز پدستگ چاق کچل بد جنس. خیلی خوب. So the pawns were being held here by the power of this god sway. Now they ought to be free to make good their escape. خب داستان چیه؟ داستانی که اگه دقت کنید، حالا این جزء اصل حساب میشه، نه جزء اصل نیست. این استفی که دست این یاروه، اصلی که دستش بوده، رو سرش یه دونه از این قدرتیایی داره که مال اژدهاست و به خاطر همون میتونسته که ازش استفاده بکنه. خب سمیو اینجا هست در زمین، میبینی؟ ولی که اوضاعش خیته. خب بعد از اینجا میریم دنبال سمیو. بریم. چه شهرهایی دیگه نرفتیم؟ ملو رو هم نرفتیم، نه اون شهر پایینیه؟ آجی درست اومدم؟ درست اومدیم میگم؟ میفهمیم چی میشه دیگه تاش برمیگردید. نگرانی نداره داداش من. خب برو نفس داری هنوز. خب درست There was no. I'll wager he thought to take the pawns with him. He always was a spiteful old عجب بوزی بوده مردی که می‌خواستین دارم با خودش بکشه. I'm well grateful for your aid, friend. I only hope they'll heed my words as they have yours. خب میگه فقط امیدوارم که حرف من گوش کنن از من. I'll find a way to reach them in time, no doubt. My word, with this I'll be able to guide the pawns to the refuge without now there's no chance of any of them. آدم خوبی بهش دادم. نگرانش نبودم. آدم خوشقلبی بود. وایساده بود که اینو کمک کنه. خیلی خوب. اینم از این لول اینم رفت بالا عالی. اینا رو با خودش برد. این درام باز شد. عالی آقا عالی. بریم دنبال سم. حرف از سم شد. باز فایتامون هم که زدیم تو نقشه. به ملف هم باید یک سری بزنیم، شاید بهتر باشه که همین الان بزنیم سر رو که می‌خواستیم بزنیم. و اینجا دیگه کار دیگه نداریم دیگه، درسته؟ آره اینجا دیگه کار دیگه نداریم. یه دونه چیز بده، یه دونه فرستیون بده. بریم به هارف. روستای هارف. به هارف سر نزدیم. بریم اینجا جایی بود که اولریکا زندگی می‌کرد. بریم کجاست؟ ما عاشق اولریکا بودیم. ما کار نداره ما الف بودیم، نیمه الفیم، ولکن این حرف حالیمون نیست. خب رسیدیم به اینجا. این دارشمون چیکار میکنه راستی؟ آجی این یارو خیلی کاراکتره. حالا این چیز بودا، اریزن بودا، چون رو سینه‌اش یه دونه چاک داره. اما حرف قدیم میشه. خیلی خب اینم از این همیشه دوست داشته که از اینجا سفر کنه بره و به یک دنیای دیگه برسه. که همونطور که می‌بینید سمت راست اینجا همیشه آب بود دیگه، نه؟ اینجا آب بود، می‌بینید اینجا آب بود و کلا این آب از بین رفته. اینجا جایی که می‌تونید بچرخین، آیتم پیدا کنید اگه خواستید. البته اونقدر چیز جدی آنچنان نیست، ولی که اصلا خب جذابه دیگه. کانتنتی که اگه بخواید می‌تونید سراغش بری و طبیعتاً بهترین آرمورها و بهترین اسلحه رو می‌تونید پیدا کنی، هم تو لوت کردن هم تو خریدن. اینجوری نیست که فقط بری آیتم از اونجا بخر، نه. بر ما ارزش قائلن و ما گفته بودن که خوشم چه خوش تیپه. نه خوش تیپ نیست. این داشتون نیست پوفیوز. خب بقیه کجا؟ چی میفروشی؟ گیرینوریش خون میده. خون هر چی که خون استا میده بده رو من میگیرم. میسن معلومات فرستون هم فکر نمیکنم لازم باشه. اندازه کافی به نظرم داره. اینم از این. اینجا میتونم بخوابم. من فکر کنم مردم اینجا حرکت کردن، درسته؟ مردم اینجا رو خالی کردن دیگه، خیالمون راحت شد. فکر کنم یک پشه رو پامو میخواد پای منو بگزه. هی میگزه هی نمیگزه. خب یه دونه اژدها اونجاست. نایس. ولی ما قرار نیست بریم اونجا. خب یه دونه آیتم میزنیم و بریم کجا؟ بریم باکباثال که آخرین شهری باشه که کمک کنیم به مردمش فرار کنن دیگه، درسته؟ چک پوینت تاون هم هست. به شهر چک پوینت تاون هم باید سر بزنیم که امیدوارم اونجا دیگه جایی بود که من چیز نذاشتم. فورت کریستال نذاشتم، بعد همونجا میذاشتم، چه اشتباه کردم. خب اینجا چه خبر است؟ من اینجا خونه دارم راستی، میتونم اینجا تو خونه خودم بخوام.
بله ما 30,000 تا برای این پول داریم. خب من دیگه اعتماد می‌کنم تو همین قسمت بعد این قسمت این بازی تموم میشه رفقا. خب که احتمالش هست مثلا تا مرز 3 ساعت هم بره که فکر نمی‌کنم بچه‌ها ناراحت بشن، چون تا همین الان هم اونایی که دوست داشتن واقعا نگاه کردم 500 600 نفری که پایه این گیم پلی بودن و علاقه داشتن در حال حاضر نگاه کردن که تو در روز اول به نظرم رقم بدکی نیست برای پیج کوچیک من. و خب ما هم هاردکور گیمریم دیگه، مثلا از اینه نیست که داستانو بریم یارو تا حوصله‌اش سر بره خداویسی کنه بخواد بره. اینا حاجی هستن، اینا همه فکر کنم آیتم میفروشن. اجازه بدید یه سرکی کشیده باشیم به آیتم فروشی اینجا، هرچند که به نظر همچین پرم نمیاد. اینجا که از بهترین شهر برای شکار گریفینه. بله شکار گریفین. اگه دنبال گریفین زدن هستین اینجا فوق العاده راحت میشه زد. مثلا اگه پول بخوای میتونی بری آنلاین بشی از آیتم‌های بعد تیگور هم فرستادن اینجا داشتم میدونستین تا دوبارتون نشه. می‌خواستم بفرستم شی اوریگا ولی دیدم اینجا میشه، اون مرده که اینجا کور شده این داستانا اینجا هم میتونست بیاد و اینها هم داداش به ما بده. ما خون لازم داریم تا جایی که دیشته بشیم. چون اوضاع اصلا اوضاع جالبی نیم. خب اینجا دیگه کار دیگه این ندارم، بریم سراغ قلعه و با افراد قلعه یک صحبتی داشته باشیم. این منم دیگه خبری نیست دیگه. آره بریم سمت قلعه. با آدما اینجا همه کمک کردیم، چون کمک کردیم الان با اون همکاری میکنن احتمالاً، چون اگه کمک نمی‌کردیم شاید اصلا نتونی پایان اصلی رو بری. پایان اصلی نیازمند این باشه که این میره به چک پوینت تاون. بعدم نمیاد برم اول چک پوینت تاون بعد بیام اینجا. خب بذار ببینم اینجا. خب به نظر میراج فعلا که میگن، ولی من فکر کنم اگه اینجا برو کنار یاره. دروغ میگی. ببر ما رو بیاجیش نامردی هستی. ببین نداره فوش بیاده میریم. کجا دارم میرم باجی؟ تو نقشه رو نگاه کن. برگرد برو اینجا. بریم برسیم به راستین ورمزل کریستال من بندازیم جه ذره وزنم داره میره بالا. قطعا دیگه اینا رو نمیشه نگهداری کرد اگر آیتم فول نشه. فکر کنم 999 ماکسیمم آیتمی که میتونی کپی کنی. دپوزیت کن بیا توی اینجا. آره اینا الکترام 135 تا بود. خیلی خوب عالیه. یک پرش برای خوشحالی و سبک شدن. یا علی اوف. یه خون میدیم ما آیتم نزنیم. هیچ وقت اینجوری نمیشد، همیشه میپریدم ولی هیچ وقت اینجوری نمید. خب فکر کنم قلعه این سمت. درست گفتم اینا. کجا آمدیم؟ نه قلعه اون برای کجا میریم؟ عالی بریم یه بار دیگه چک میکنیم. قلعه این بره داداش. کجا؟ حتی از توی فوربیدن پالاس هم میتونیم بریم. لازم نیست از این بریم. در پشت اینجا داره میکنی میری بالا 3 سود میرسی تو پالاس. خب گل بود نیز به نمیدونم چی آراسته شد. به او فاتحه دنیا رو خوندن. انقدر خوشم میاد وقتی یک دنیای جذاب میسازن بعد خرابش میکنن. جذاب میشه. خب Here again? Methinks we've seen enough of this place. Come, your Risen's motivations are not ours to question. واقعا شاسکول باشنگ. سلام علیکم. این داداشم بود. شناختی؟ این داداشم که گادزبین درست کرد. دستش در نکن درست کرد بعد داد به ما. اون یارو که روحه بود. اینو بهتون بگم مثلا تئوری رو داشته باش. نگاه اون تئوری روحه انگار مثلا یه جور عجیبی بود. دلش می‌خواست این چرخه ادامه پیدا کنه. دلش نمی‌خواست ما این کاری که الان کردیم رو بکنیم. ببین چی میگم؟ من اینجوری حس می‌کنم یعنی حالا یارو شبیه خدا هم بود حقیقتا یکم. این کی آجی؟ ملکه است؟ این داداشمون، این دوستمون، این رفیقمون. خب این داداشم حرف صحبتی نکرد. این برم راش نیست. یک از این اتاقا میشه اتاق ملکه. اتاق ملکه سری زده باشیم. در ضمن چیز هم اینجا سمیو هم اینجاست جاش. این که ملکه نیست بابا. این ملکه است؟
I fear I'll make for نه. poor. اشغال خانه است. اینجا. امیدوارم اینجا باشه و با اون صحبت کنیم ما رو اسکل نکرده باشه یا نیستی که حاجی وات حالا چیکار کنم یا علی نمیدونم الان دیگه چیکار کنم یا اول فضل العباس الحسین الغریب العظیم الجزیم. خب ممکنه که اینجا مثلا داداشمون نخوان که با ما همکاری کنن بعید میدونم اینجوری باک باثا. الان ما اینجاییم. سم کجا بود؟ ماموریت رو بده بریم دنبال سم و یکی میتونه به من بگو برو این من نظر راه بلد نداشت راه بلد است. خب دیدی خیره بریم اینجا بریم بیرون بریم سم از کنیم میتونیم پیدا کنیم. مسیر به کدوم برمیره اینا همه ایرس کن. آها اوه تو ریسرچ لبه پس از همین برمیشیم بریم. خب خوبه شاید اول باید سمو پیدا میکنیم و بعد ادامه مسیر رو میرفتیم ممکنه با کنیار صحبت این نیست یکی دیگه از این دراست اینه. آره اینقدر اومدم رفتم دیگه یاد گرفتم آجی. کوچه های شهر خودمون اونجوری یاد نداریم. حالا مثلا سوار ماشین شو برو مثلا فلان خیابون رو بهت میگن کجا بعد مثلا جی تی سن آندرس رو برات مثلا رسم میکنم با رسم شکل برات توضیح میدم. این سمیو کاراکتر ما داداش رفیق شفیق ما رو چیکار کردین داداشا؟ Be on your guard. There are innumerable corners where an enemy might conceal themselves. میگه که مراقب باش ممکنه انمی پنی اینجا باشه. یالا اینجا هم که نیست. نه همونه که یه روز توی یکی از قسمت خوندم واسه لعنتتون سر بردمه. کجا میریم فکر کنم طبقه بالاش. ماجی نکنه ته اون. اوه جان تو همینجا. اوه عریزن تا هنوز زنده ای. اسم میگه که من متوجه شده بودم چون پانت هنوز زنده است. In any case, we ought to apprise one another of the situation. Is there aught you would know? چیزی هست که میخوای بدونی؟ بپرسی چه تو در مورد سم بهم بگو. I found the poor creature collapsed by the wayside near Batal. میگه که من دیدم که یه جای خورده زمین لمرده شده. Recognizing your pawn, I decided to take the ailing thing into my custody. میگه چون دیدم پان توئه خواستم کمکش کنم یا آخر از بیرون صدا اومد من ترسیدم. Hold the key to making sense of all this madness. ما میدونم که حداقل عریضه بدونی که چرا این اتفاق داره میفته. Mayhap you will succeed where I could not. The pawn is, after all, indeed. Then in your absence, I had hoped your pawn might yield me some information. Tell me, Arisen, what became of you this past month? این چه اتفاقی برای توی ماه اخیر افتاده؟ از پانت خواستم سوال بپرسم جواب نه. Following your plunge into the sea on the dragon's back, some mysterious could that have been the world forged? Yet why would such a being linger in those? And speculate I shall. This now, if you can find a way to end this interminable slumber, your pawn is, of course, free. خیلی خب میگه پانت میتونه برگرده. دوست آزام خیلی خیته یه ذره ابراز نگرانی کرد و گفت خیلی شکمش پیچش کردن داداشون. میگه چند وقتی خوابیدم خیلی زیاده. الان دیگه بیدار شدم. هر جا بری باید میام. قربونت برم سم چی گرت داداش دست در نکنه خیلی ممنون کمک کردیم آره. سم بریم. سم داداش حالت خوبه؟ صحبتی بکنیم باهاش. حالا چطور تو پسر؟ قربونت برم با این رخ خفنت. همچین پانی رو کی میخواد داشته باشه؟ هر کی بخواد میتونه داشته باشه. رو دستت نیومده داداش. یه دونه چیکار شده؟ چرا انقدر دیوونگی زیاد شده؟ خیلی خب آقا اینم از این. خب من احساس میکنم که بعد با یکی از همینا صحبت میکنم. شاید الان اگه برگردم باشون صحبت کنم بشه که به مردم اینجا کمک کرد. درست دارم میرم؟ نه اینجا نیست جان تو. اینجا نیست جان تو. این بر. شاید الان سمو که اوکی کردم دیگه بشه رفت و باقی شرایط اوکی که با هیوگو هم صحبت کردم دیگه. کاراکتر مهم اینجا نداره فقط چیز میمونه ملکه میمونه ملکه نادیا که اونم خیلی بهش کمک کردم این بار. یعنی کویس مساجو کامل کردم. هر از گاهی میاد خونه بهم سر میزد گفت من میبری اینجا منم میبردمش. نوکریشو کردم یعنی بعد باهم راه بیاد.
بعد میرم مشکلی پیش بیاد. کوین داداشمون سکر خانم کجا هستین شما؟ اینجا بود دختره دیگه، برای چی نیست؟ کجا رفته؟ نکن بول بالاست. Although I was wholly unconscious, I could still feel you arisen, like a heartbeat, warm and constant. قربونت برم. میگه حتی با اینکه بیهوش بودم ولی میگه با اینکه بیهوش بودم ولی حضورت رو مثل یک ضربان قلب احساس میکردم. اوه این جدیده، اینو ندیده بودیم درسته؟ آره این جدیده، یا دیده بودیم و نرفته بودیم سراغش. بریم بچه باز فایت داریم. جان سم هم که اومد. الان دیگه من رقیب ندارم، الان اصلا نیازی نیست کسی به من کمک کنه. من دهن همه رو الان سرویس میکنم. برین کنار، بکشین کنار، کندار کنین. تنین اومده. شما ماشاءالله خوبه بدنت. بیا یک فایتی هم داشته باشیم. یه دونه سرعتی خونینا میگیرم و بعد شروع میکنم. خب باید بینه بزن. عالیه. این چی آجی؟ این چیه؟ یه کرم بدون برای کرم. چه کوچولوه؟ از موش بود. چیه دوزان؟ نکنه ما از دور دیدیم نفهمیدیم. یا اول فصل چه فروده. این چیه؟ چی میگی تو جوجه؟ What the fuck? You saw the sky fall, I trust. If is this? Doubt you could have missed it. میگه Wherever the sky falls, a dragon soon appears. میگه هر جا که از دنیا آسمون میاد پایین یه دونه اژدها خواهد اومد. میگه بعد از اینکه ملف با به خاکستر شد دیگه نفهمیدم. میگه من اون چه جاله. میگه اگه من اونو بتونم بررسی کنم شاید بفهم که داستان از چه قراره. حاجی این همه رفیقان شده. یا ما بلفظ چی شد؟ کی این کار کرد؟ اول فصل چی شد؟ همه چیکار کنیم؟ Confound this obstruction. I suppose I ought to have expected this. دیگه به این راحتی نمیشه به جواب برسیم. خب بعدش چیه این داداش؟ چجوری باید تو رو شکست بدم؟ اوه یالا منی فرستاده. این دختره داره میجنگه. Monsters summoned by that beast, no doubt. خب بریم اینا رو بزنیم. درجا افتادن؟ پشمام. خب دختر خانم چی میگی تو؟ آجی حالا چیکار کنیم؟ فیزسه، بریم دنبال فیزس بریم چی میشه. اونور این ور انمیه. آجی اینا نکنه ما رو میرسونن به اون جایی که باید برسیم، به اون جایی که بخوایم بریم. شاید باس فایتش حالا متفاوته دیگه احتمالاً. برو که رفتیم از دور بزن. کجا میری تو؟ اوه سمو بگیر آجی. سم القاطیة الاحرام، یعنی استراحتاش هم کرده سر حال. یا اول فاز بزن یه دونه قدرتی بزن. اصلا نمیذارم قدرتی بزنیم. خیلی خوب. تموم آقا تمومه. برو فیزس برو. اوه از این داره میره. بچه میه یا علی مدد، یا علی ابن مسلز المرتضی، یا علی ابن مسلز المرتضی. برو بعدی من آمادم بچه. همجی آمادی میام جلو. میگه من از این تنها راه رفتن به جلو. خیلی خوب برو بریم. حتما سخت. از این میشه رفت. اوه یا علی بعد بریم بالا. چه جذاب. دیگه از تو راه اومدیم بیرون. یه قدرتی لطفا بارش کنی ها. بارش کن. تمام. یه دونه دیگه صداش میاد خودش نیست. سم بارش کن. بخوایم چی. برو. کدوم اول؟ یا اول فضل العباس. هم شهر رو داره خراب میکنه. شهر رو به هم میریزه. داره شهر رو به هم میریزه. ما انمی اونور.
او از پشت. لوسیا بیا لوسیا. یا ابوالفضل عباس الحسین. میگه چرا وای میستین دوستا؟ برای اینکه داداش پانام اونجا، من که نمیتونم پانامو ول کنم، که مثل تو بی کس و کار که نیستم که، من پشتم آدمه. خیلی یکی بیاد به ما یه کالی بده. میگه هیچی بدون اوه وای پانام اونجا موندن. یارو گفتش که بعد از خود گذشتگی کنی و اینا نمیشه. ما تنها موندیم. خیلی خوب برو ببینیم چی کار میشه کرد. اوه داریم نزدیک میشیم آجی. چه جذاب. پانهامون موندن. اون که درست رفتم؟ کجایی؟ هی برو حرکت کن دیگه. خب برو جلو. یا علی این چیه؟ موشک F14. برو بریم. چی بودن اینا؟ سنگن. یا علی نیفتی بیبالو اسکول. از اونجا که نمیرم کنم، از اینجا میرم. اوه داره بله موشک میاد. یا اول فصل بریم فیزس لورد فیزس. بیا خیلی آروم رو میری بابا، خیلی آروم. گاز چی میگیر؟ یا اول فصل. بچه اومدن. مرسی بچه ها بیاین. برو بریم انمی جا به نظر. یا اول فصل خورد در گوشمون. رها کن تیرهایت را. اوفش بالاخره یک ضربه خورد. که چی کارش هم کرد؟ پارش کرده جی. اول فصل جذاب آجی. خوشم آمد. پایان داره خوشم، یعنی دلنشین داره میشه حقیقتا. اگه قرار بود اونو اجدها رو بکشیم ببریم بذاریم اونجا، نمره این بازی میشد 7. نمره داستانش حداقل گیم پلیش که واقعا نهایی. واقعا باز دادن خیلی عالی. حالا فکر کنم تو لول‌های پایین رو برید چقدر سخت میشه، چقدر جذاب میشه، چقدر خوش میگذره با آدم. ولی بازی اونقدرام سخت نیست که نتونی بازی. خب رسیدیم به آزمایشگاه. تو آزمایشگاه چه خبره؟ من همیشه اسم میگم اون پایین آجی اجدهای بلند میشن انجام تو. نگاه. یا علی. سلام علیکم. حالتون خوبه؟ سلامتی. بابا ساکریفایس میکنی که داداش من چیکار کنم؟ پامو ول کنم؟ اینم بابا قدرتی ها رو دادی که رفیقا من دیگه. اون چی جلو؟ یا اول فصل الفرار. یه قدرتی ها چه؟ خداحافظ. قدرم سم برم. اسلحه سم بچه ها چیز میزنه آجی. این پایین جانو تو همیشه من حس می‌کردم این پایین یک خبرایی میشه. بریم. اوه فیزش چه سرعتش زیاد شد من بالا. لورد فیزس یعنی چی میشه حالا؟ همینه؟ قبل از اینکه به ما برسه میشه اینا چون آتیشیان من خیلی خوب دارم با یخ میزنم چون ببخشید کمک پارم کردن ببین کمک کنی اینا میگیرن نگاه کن یعنی هیچی. اوه مرسی. یعنی واقعا اینا میگیرن پاره میکنن. بریم. رسیدیم. میگه این اججا قلب همه این اتفاقایی که داره میفته. خب باید چیکار کنیم؟ از پشت میشه رفت. این باز روش به ماست که چه جالب. نیم بچه دهن ما رو اینجوری سرویس کرده. دارم میام. اوه یا ابوالفضل عباس الحسین الغریب از عظیم. خب یه قدرتی. من از این واقعا میترسم. واقعا سختم.
زدنشون واقعا دهن سرویس کنه. برو بریم. قالین باید بزنم به نظرتون؟ اصلا تأثیری نداره که. یا بس خیلی خوب. نه زدیمش. اوکی شد. آقا اوکیه. اینم از این. همچی رو بذار غلاف کن. 30 تا ویزو و 10,000 تومان پول. عالیه. بریم بالا ببینیم چه خبر میشه. به نظرم باید برگردیم. این که لورد فیزسه. ریوایوش کنیم؟ زندهش کنیم؟ آره دیگه گناه داره. پاشو بره. تو تلاش کردی برای زنده موندن این شهر. لیاقت زنده بودن رو داری. زنده شدن. حداقل. Does my lifelong work hold no meaning? اینم از این. Never did I imagine such a dragon could exist. It is a glad thing we felled it, whatever it was. این یکی از ضعف‌های بازی که NPC‌ها اسپان میشن. این یکم واقعا نیاز به کار بیشتر داشته رو بازی که همه چی اوکی پیش بره. خب به نظرم اینجا ما دیگه کاری نداریم. یک سر به اتاق ملکه بزنیم که 1% اگه اینجا بود این راه رو بر نگیریم، چون شهر خیلی بزرگه. بارها گفتم ابعاد شهر خیلی زیاد. خب میگه کسی رو نمیپذیره. نه نگاه کنید این یکی فرق داره. یا گفت نه صبر کن یکی فرق داره. نوکرتم منم. بیا اینجا ما با هم صحبت خواهیم کرد. بریم. Come to think of it. So you are returned, sir. خب پس برگشتی جناب عزیزم. To find you safe and well in the midst of this calamity. خوشحالیم که سالم می‌بینیم. Now to what do we owe the pleasure? چی شدی که اومدی اینجا؟ داداش بعد از اینجا خارج You چی؟ would have the people of this nation abandon their می‌خواد اینجا homeland. It برن؟ is no small thing you ask of us. For now, این خیلی چیز ساده‌ای نیست. speak with Sermonella. با سرمنلا صحبت Her کنیم assistance will چیکار be کنه. indispensable. خیلی خب بریم با سرمنلا صحبت کنیم. کجا سرمنلا؟ سرمنلا میدونی کدومه؟ اون که زنه بود که باهاش صحبت می‌کردیم که یارو میستیک اسپیر هند بود. الان یه صحبتایی باش کردیم ما رو تحویل نگرفتی که دوباری. خب اینجا کام کوستا رو نه نمیشه. به چک پوینت تاون هم سر نزدیم که باید سر بزنیم. من اسم میکنم نه این نیست. ببینیم کجاست. الان اون علامت تو نقشه مال چیه؟ مال همونه؟ چجوری باید بریم اینجا؟ من چجوری برم اونجا؟ یعنی اونور راهی داشت که من نرفتم سمتش. بعید میدونم اونجا ته مسیر بود دیگه. ته Is this a challenge arisen to see who can keep pace? Prithee, speak with her assistance will be indispensable if we are to undertake the event. خیلی خب رسپون تاون هم باید بریم. این پشت مشتا راه نداری؟ شیطون بلا. در مخفی نداری اینجا؟ خیلی خب برو بریم بچه بریم. سمیو هم که اومد قوی تر از قبلیم. خب کجا بریم آجی؟ حس میکنم که باید بریم به سمت ورودی شهر. احتمالاً باید بریم جای چیز دیگه. جای درشکه داره. بگیم داشت ما می‌خوایم بریم چک کنیم. کمک می‌کنیم ما رو یا نه؟ بخورم. این آش اینجاست. دعوا دارم میکنن دوشه. بابا اسم که ما هم کلکلشون افتاده. لطفا آروم باشید. میگه که بابا تو متوجه نیستی این بود که شروع کرد دعوا رو. نه تو نمیفهمی. الان وقتش نیست که با هم دعوا کنید. حالا به نظر باید بریم اینا رو کمک کنیم. With the world in such disarray, thus did I return. I maintain order as best I can, but enough of میاد تمام تلاشم میکنم که نظم رو برقرار کنم ولی میبینی که اوضاع چه قراره. خیلی خوب. You wish us to evacuate? Mayhap the idea merits some thought. After all, if we sit on our haunches, it is likely only a matter of time before we shall alas. Should we proceed, unheeding of their division with every soul at their wits as such, before we take any measures, I would, and should you encounter any discord, pray such efforts will doubtless, as for me, my work here is far from done. خیلی خوب میگه که اوکی مشکلی نداره ولی لطفاً به آدمای مختلف کمک کن که خب حالا چیکار کنی؟
آها آره گفت به مردم آها علامت داره دیگه میگه برو مردم کمک کن اینا رو آرومشون کن باشون راه بیاد. خیلی خوب این دو رو دوئل میکنن. میگه اینجا برو اینجا به تو ربطی نداره. میگه نه عجله نکن بذار یکی باشه ببینه که چه جوری با هم دیگه خواهیم جنگید. خب میگه خب نظر شما چی است؟ The reason for the deal agree to bear witness. خب نگاه کنیم ببینیم چیکار میکنه. حمله کنیم. Really now? You mustn't shirk your duty, lest you forget 'tis the arisen we serve here. بجنگید شاس کنیم مشکلایی با مونده. آها دفاعی خوبی بود. حالا حمله کن. مرسی ضربه اول زدی. دختر خوب داره اتک میده. باری کلا یکی تو نمیخواد کم بیاره. همه رو دارین دفاع میکنید که اوه چه همزمان چه هم بکنم قدرتیه. اوه بالاش کردی داشون فرقه. کجا میری؟ خیلی خوب قبوله. من قبول میکنم تو خیلی بهتر از این حرفایی. من باختم. نه من باختم. تو قوی تر هستی. تو بردی. اسکولای بامونده. خیلی خوب آقا این از این شاسکولا اوکی شدن. خندیدیم حداقل. خب بریم پایین. My heart is light as a feather after that exchange. خب اینو که Oi, I saw it first. Why must I share with a fangless one? This is no more your food than Batal. خب اینا مثل که با هم دیگه مشکل چیزی دارن. You there. آی تو Couldn't have put this upstart in his place for me, won't you? Go on, lay into it. هیچ کنون تو اشتباه نیست. If that's what you think, why don't you mind your own... Oi, clear off. خب بذار اینا. You said it's bad to hurt people. بیا غذا میخوای؟ Please, let this be a bad dream. چی شد؟ Oi, leave my kid alone. What's that you've got? What's this half rotten? Do you mean to poison my child? I say we call a truce while we put paid to this scout. Aye, agreed. A menace like this ought to... غذا گندیده بهش دادم بچه ناراحت شد. بذار غذا خوب بهش بدم. نداشتم. خب بابا ای بابا چه بازی واقعیه چقدر. یا ویدیو کن سیب بده مثلا. اینجا اینم که کمبری داریم. سیب نداریم. این همه چیز داریم سیب نداریم. یه دونه از این بده. یه دونه از این بده. We offer excellent service. 9999 تا پول بگه. عجب دزدی هستی تو. Unbelievable. یه دخترم. حالا باید چیکار کنیم؟ آخی کتک بخوریم همینجوری. بذار اینا اصلا اینا چی میگه شما؟ چی میگه شما؟ به درد نخوره. خیلی خوب اینو نتونستیم. اینو باخت دادیم باجی. اینا بذار سیو بزنم. خب بریم سراغ ادامه داستان. 3 2 1 اینو باخت دادیم. اشکال نداره. اون دوتای دیگه رو امیدوارم که درست بریم. عقلم نکشید که بابا غذای خراب به اینا ندیم. ممکنه داستان بشه. خب اینجا چه خبره؟ اینم باز با هم دیگه دعوا دارن. خب میگه که برو وگرنه ما یه کار میکنیم که بریم. خب مرسی. یا علی چقدر دمیجشون بالاست. بزنمشون. نمیدونم چیکار کنم. خب This one's got thick. You're telling me? I don't think I've got another. I can't stomach more quarreling. خب مثل بنازه گفت کتک خونی بزنید. چه جالب بدون زدن نشد. خب خوبه چه بهتر. ولی که این دهنمون سرویس کردن. خب اینجا چه خبره؟
Ah, it's the people of Batal. We shall see the fruits of your labors when the time comes. Pray, return to Empress Nadinia and a خب میگه برگرد پیش ملکه و بهش بگو که داستان چه قراره. برگردیم آقا. میریم بگیم آقا ملکه اوضاع چه قراره. اوه اونجا لابراتوریه، چه جالب، تا الان ندیده بودمش اینجوری. خب خیلی دوست دارم تو این قسمت تموم بشه بازی، این قسمت آخر باشه، این قسمت 3 ساعته که پر از گیم پلی بوده باشه و بچه‌ها خب قطعا دوست دارم خیلی‌ها قسمت‌های طولانی ببینن و نه هم باز میرین برگردین دیگه، دوباره برگردین سراغش. ما که خیلی اینجا دنبال رقم و ارقام نیستیم که بخوایم آمار بکشیم بالا، نه دیگه ما کاری که احساس می‌کنیم درسته رو فعلا انجام میدیم تا بعد ببینیم چی پیش میاد. خب فرانسیس Assalamu alaikum. One of our ministers informs us that you have been espied in the city. You have our gratitude. یه ممنون کمک می‌کردی چون 2 تا از یکی رو کامل کردیم احتمالاً اوکی شده. Pray excuse the interruption, your majesty, but I fear time is upon. Indeed. خیلی خوب باید حرکت کنیم. بهتر که سریعتر حرکت کنیم و بریم. خیلی خوب. اوکی شد اینجا هم. بله. I'm certain we can rely upon Salmonella to keep the peace. من احساس میکنم که باید یک سری به چیز بزنیم. آقا شما رو نمیدونم ولی من حس میکنم باید به چک پوینت تاون یه سری بزنیم. اونجا یه شهر کامل آجی. بریم اونجا سر بزنیم. فقط تنها مشکلی که هست اینه که چیز نداریم. 62 شد، تامین خوبه. تنها ایرادی که داره اینه که ما متاسفانه لوسی هم اومد پورت کریستال نداره. اون پورت کریستال آخری رو معمولا استفاده نمی‌کنم ولی فکر نمی‌کنم هیچ وقت مثلا دیگه نشه از این اوکس کارتا استفاده کنه. الان بذاریم بازی میشه از این استفاده کنه. Beg pardon sir, but خب میگه فعلا نمیشه از این استفاده کرد. به نظر باید حرکت کنیم بریم سمت اینا آجی. چون تو باید حرکت کنیم پیاده بریم. پاره هم میشیم آجی. نزدیکترین جا اینه که بریم ملو، از ملو بریم آجی. از این خیلی طولانی و خیلی راه پیچ پیچیه. پس برای بذارید اول یه خواب بزنیم اینجا. یه خواب بزنیم اینجا. در ضمن سیو میو هم نداره دیگه، میدونید دیگه. Only do take care to leave the room as you found it. You shan't hear me complain about an آیتمام بد نیست که بذارم. بمیز لایفمو. A good sleep does wonders. ای والا داشون نیست رفته. ببینم. خب پس بیاین یه دونه چیز بزنیم، یه دونه فریستون بزنیم بریم هارف، از هارف بریم دیگه. 2 ساعت از هارف. از هارف باید بریم سمت غرب. جا باشن سرباستره یا کمترن. با همین چیزایی میزنیم میره. این فورت کریستال رو بعد اونجا میذاشتم اگه اشتباه کردم. خب باید بریم غرب. بچه بیاین دیگه. من با نهایت سرعت میخوام برم ماشه سریعتر برسم اونجا. فکر میکنم که از چیزم ونورس هم ما رو نبرن. نه فکر نمیکنم ونورس با ما را بیاد. ماجی خیلی اینجوری بده. بعضا چجوری اولش خوبه. برو ولش برو My talents lie in شدی combining من materials. نمیدونم. من بخوام این شما رو بخوام که با تو صحبت میکنم. Looks to be a good spot for harvesting ingredients. بریم دیگه. بریم شاید وسط رو یک باس درست حسابی هم دیدیم زدیم. برش کنم نمیزنیم. فکر کنم اتک میدم ولی بچه بیاین. It is a glad thing we rested when we did. We must not let down our guard. و مسیر نسبتا خلوته. پایین چه خبره؟ یا والی این صدا چیه؟ یه انیمی به اونا داره حمله میکنه. اشکال نداره. ما به این چیزها اهمیت نمیدیم و حرکتمون ادامه میدیم. Are we leaving already? Bother. I was just getting warmed up. آجا چه راه ها به هم ریخته است اینجا؟ یا من اشتباه میرم؟ اوه از این باز خفنه اون جلو. حل فرار. بچه ها استامینا رو پر نگه داریم که اوضاع خیلی خیته. فقط ما بیاین. یه روح هست شد. فکر کنم چون صبح شد اینا انیمی هایی که شب میان. یا نه اومد. یا ابوالفضل. عباس حسین الغریب العظیم الجزیل. بیاین با این هستیم.
برو. اوه یا ابوالفضل بعدی. خب اینو باید مستقیم بریم هنوز. بچه بیاین نزدیکش هم نشین، پاورم میکنه. بذار با هر کی درگیر با همون درگیر بمونه. اوه سربالاییه، سربالای استاندمون دیر خالی میشه، زود خالی میشه. پدرمون در میاد اینجا. خیلی خوب بریم. اوکیه. ما از نصف راه اومدیم. یکی 2 دقیقه دیگه نهایتا رسید. ببین نهایتش اینه که تو نمیرسی و مثلا اکسکارت هم نداری، بخوای گازشو بگیری بری. اونقدر عجیب غریب و بزرگ جسته نیست این مپ اونجوری که معمولا بقیه فکر میکنن. و اینجا میتونیم یه قدرتی چیز بگیریم، سرعتی به ما بدی. یه سرعتی هم میدی؟ سرعتی داشتی دیگه نه؟ حالا سرعتی بگیر. عجب سرعتی گرفت. به در ضمن اینجا مسیر 2 تا میشه، باید بفهمیم که به کدوم ور 2 تا میشه. و الفرار اصلا وای نستین، با من باشید. ادامه مسیر رو اینجا 2 تا میشه مسیر، نه آره. یه دونه مسیر راست بود، یه دونه مسیر چپ. یکی از اینا خیلی سریع‌تر فکر کنم مسیر چیزه. استامینا بزن، اشکال نداره. چه درد می‌خوره استامینا اگه استفاده نکنید. اینجا 2 تا میشه، یکی میره پایین یکی میره بالا که من فکر کنم بالا سریع مسیر سریع‌تریه. حالا بازم از احتیاط نگاه میکنم. اصلا نه بعدیه دو راهی بعدیه. بیاین بچه بیاین. بزن استامینا بعدی رو بزن بره. یا ابوالفضل اوگر زدیم، 2 تا هم زدیم، نیاز نیست بیشتر از این بزنیم. بنابراین به حرکتمون ادامه میدیم. یه کار جذابی که میشه کرد اینه که هم استامینا خالی شد، شروع کنیم با این عدتی‌ها به سمت جلو رفتن. همین راحتی. اینجا مسیر 2 تا میشه که فکر می‌کنم اون دست اگه بریم سریع‌تر میرسیم. تا زمانی که چیز باشه اینا رو قدرتی نمیزنم، چون اگه بزنم These fiends are only truly defeated when their skulls are smashed beyond repair. خیلی دوباره داداشمون گاوه خوابیده. هر جا گاو هست معمولا گیلیتین هم هست بچه. گیلیتین میاد اینا رو میخوره. یا پس چی بود؟ خیلی برمون مهم نیست چی بود. از این هارپی هاجی متنفرم از هارپی. هارپی ها مثل سگای توی بازی الدن رینگ هاجی دهنتو سرویس میکنن. ابوالفضل خدا رحم کنه، خدا یکم دیگه رحم کنه ما. ابوالفضل مرسی، خیلی به موقع ضربه خوردم. خب برو بریم. رسیدیم اینجاست. شهر نزدیک است. نه برو الیت کم میگیرم. یا ابوالفضل کمک آجی دهنمو سرویس کرد. کمکم کنیم. نمیگیرن ولد نمیکنن، ولی بازم بدتر از هارپی ها نیستن. هیچی بدتر از هارپی نیست. خب رسیدیم اینجا. یه دونه پورتکلیسا رو من فکر کنم همینجا بخوابونم در حال حاضر دیگه. اون شاید ممکن باشه برم بیام و این داستان ها. بعد نباشه که همین وسط میدونش بزنیم. نظرتون چیه؟ تو وسط میدونش اینجا نیست. خب با این ور شهر باید صحبت کنیم یا اون ور شهر؟ بریم ببینیم دیگه. بریم ببینیم. خونم بزن ماکسیم. خب بکنم اندازه کافی دارم باشه کم نیارم. اوه راستی کامرام فول میشه. کامرام فول میشه. دروازه بازه کنن چه جالب. دروازه همیشه بسته بود. حالا با کی باید صحبت کنیم؟ کی مسئول اینجا کی هست؟ من احساس کنم اینجا باید میومدیم آجی. یا نباید میومدیم؟ نه ایول. خب چه بهتر. باک باتل رو خالی کنید پس احتمالا چک پوینت هم خالی میشه. ایناشون که من نظر آدم مهم نیستن. NPC های اصلی نیستن. وقتی NPC اصلی نیستن یعنی که مسئله‌ای نداره دیگه. اما ما از احتیاط چیزو میذاریم اینجا.
گذاشتن این وسط که اگه لازم شد We'll be able to use a fairy stone to return here in an instant. پایین NPC داریم باش صحبت کنیم یا نه؟ سرعتم کم شد. بذار ببینم کسی هست اینجا؟ نه رفتم. خب خیالم راحت شد حداقل خیالمون راحت شد که آقا اینجا دیگه کسی نیست. اینجا مگه نباشه آره دیگه نیست. خیلی خوب آقا بریم. پورت کریستال رو هم میتونیم بریم برداریم. شاید لازممون شد یه جای دیگه. شاید لازممون شد. بگی جون مادر نرو پایین دیگه. نکن اینجا جایی که تو جوری از اون بگیر بری بالا. مرسی. ممنون. نه دیگه نکن. اومدی و نسازی. اومدی و که نسازی دیگه. آفرین. از اینجا میشد رفت بالا. خیلی خوبه. خیالمون از این شهر راحت شدیم. آخرین سری بود که به این شهر زدیم رفقای گل گلاب و کار آنچنان دیگه این نمیماند. اینو بده به ما. کوستا کامل شد. کوست دیگه نداریم. یه دونه فیرستون بزنیم بریم به شهر اصلی که ورمورس رو رفتیم، هارد ویلیج رفتیم، سیکرت آربور رو رفتیم، سیفولا رو بعد بریم، ولکانیت که هیچی، باک باتال رو کامل کردیم، اینجا رو کامل کردیم، سیکرت آربور که هیچی اوکی شده است. اینجا یه دونه فایت دیگه داریم نجنگیدیم. خب بریم دیگه، بریم یه فایت دیگه بجنگیم و این قسمت رو دیگه رو به اتمام ببریم. نظرتون چیه که بریم قسمت بعدی بیاییم؟ چون دیگه کم کم ویدیو هم طولانی میشه دیگه. فکر کنم یه ساعت دیگه نهایتا یه ساعت نبود، یه مثلا 40-45 دقیقه دیگه میمونه که با هم دیگه تو قسمت بعدی بریم. شاید بد نباشه. ما میبینیم که کارهای کوچولو موچولو همه رو انجام دادیم، خیالمون راحت شد که دیگه چیز خاصی آنچنانی نموند. دمتون گرم رفقا نگاه کردید. در قسمت بعدی این بازی رو تمام می‌کنیم. احتمالاً میشه بخش سوم دنیای نهایی بازی که امیدوارم خوشتون اومده باشه. مراقب خودتون باشید. در قسمت بعدی میبینمتون. بدرود.